ما ایرانی‌ها هر جا که باشیم مهمترین چیزی که دنبالشیم چیزیه که ما رو به ایران وصل کنه، جایی که باعث شه همدیگر رو پیدا کنیم، فاصله ها رو برداره و پلی بینمون بسازه. چه وقت قهوه‌ای سر صبح تو آمریکا، چه بعد پارو کردن کلی برف تو سوز سرمای کانادا دنج تو خونت نشسته باشی، یا تو دل ایران و بعد یه روز کاری طولانی بالاخره رسیدی خونه. همون لحظه یه فضای آشنا تو لندن است که همه ما ایرانی‌ها رو به هم پیوند میزنه. در من و توها به امروز با ما همراه باشید. 3 ساعت برنامه زنده. قوانینه که میاد فرهنگ رو تغییر میده. من یاد من و تو پلاس افتادم. با چهرهایی که سالهاست مهمون خونه هاتونه. تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد. از سیاست و خبر، ویدیو از گزارشگران به دست ما رسیده. چشمانداز این افزایش قیمت‌ها تا تازه های ایران و جهان. این هوش مصنوعی چقدر فراگیر شده. پرسشگری می‌کنیم، مطالعه گری می‌کنیم و از همه مهمتر شنیدن صدای شما در قلب برنامه. خانم فاطمه سپهری از مشهد. من از تهرانم. استان سمنان هستم. یه پیشنهادی بدم، بیمه‌ها هیچ چی رو پرداخت نمی‌کنن. اون مغازه‌ها رو ببندید. کجای استرالیا تماس میگیری؟ فرق نمی‌کنه کجای این دنیا باشین. به نام دفاع از حقوق مردم ایران، با من و توها، ایران همیشه با شماست. درود به شما. من تینا با علی و آرزو همراهتون هستیم و مهمان ویژه‌ای داریم که یک کارآفرین موفق و بلند پروازه و در حال حاضر هم در یکی از چالشی ترین و رقابتی ترین مسابقه ها تحت عنوان اپرنتیس داره شرکت میکنه و باور داره اگه لرد شوگر، تاجر و سرمایه گذار برجسته که میزبان این مسابقات هم هست، روش سرمایه گذاری نکنه، اشتباه بزرگی کرده. من از طرف لرد شوگر ازت یه سوال دارم. سوت بلدی بزنی؟ بعد پشکن به سوت حالا امروز گیر داد. نه این سوتو نمیگفتم که، اون سوتو میگفتم. یه سوتی هست که باعث میشه رؤسای جمهوری عوض بشن، دولت‌ها از کار بیفتن، رؤسای اداره‌های بزرگ اخراج بشن، بهش میگن سوت افشاگری. مفصل قراره در موردش حرف بزنیم. بله، همونطور هم که میدونید زلنسکی توی دیدارش با ترامپ یه لباسی پوشیده بود که انگار همین الان از وسط جنگ اومده سر میز مذاکره و خب این یک هفته است که خیلی توی رسانه و بازتاب پیدا کرده و همه دارن بهش واکنش نشون میدن. حالا ما امروز می‌خوایم راجع به این صحبت کنیم که چرا اصلا زلنسکی این لباسو میپوشه و اصلا چرا الان تو این یه هفته انقدر این بهش همه گیر دادن. امیدواریم آقای ترامپ هم گوش کنه. وقت بخیر. من علی پیرهادی و همراه مدیا مصور در میز خبر امشب همراه شما خواهیم بود. در میز خبر امشب برای شما فاش میکنیم که سرنوشت 61 تن طلای گم شده در ایران چیست و در خصوص کاهش قیمت نفت و تاثیرش بر بازار ایران صحبت خواهیم کرد. من هم نگاهی خواهم داشت به سفر متخصصین ارشد موشکی روسیه به ایران در سال گذشته و البته با هم خبر بحران فراگیر آب رو هم دنبال میکنیم. رفقا با درود ویژه، امیدوارم خوب باشید و تندرست. امروز هم در خدمت شما هستم با علی آقای حمید. درود بر شما. علی آقا بحث دیروزمون رو قرار ادامه بدیم با یک سری نکات اضافی. ما رمزون؟ بله باش. بله، و فشاری که نظارت‌های حکومتی که میشه با توجه به اینکه تورم بالاست، قیمت‌ها هم گرون شده، چطور سفره افطار پهن می‌کنید؟ چطور دارید به استقبال این نوروز باستانی و با شکوه میرید؟ با هم صحبت می‌کنیم. ما متوجه شدیم که این فیلتر شکنا شما عزیزان رو فقط میبره توی سایت‌های خاک برسری. برای همین یک خاله در تلویزیون یک سری سایت‌هایی به ما معرفی کرده که ما به شما نشون بدیم، شما فقط از اون برین اونجا. قبل از برنامه آدم آرامش میخواد. تو روح احضار میکنی قبل از برنامه؟ نه واقعا. آخه من از روح اصلا میترسم علی. پس چی با کی حرف میزدی؟ رفتیم توی اتاق داریم آماده میشیم، تینا تنها بود، میبینم با یکی حرف داره میزنه، بعد بهش میگه لهجه فارسیت خیلی قشنگ شده. ولی هیچکی تو اتاق نیست، تلفنم دم گوشش نیست. با کی داشت حرف میزنی؟ با چت جی پی تی. علی یه ذره مدرن شو، یعنی در جهان امروز تو با چت جی پی تی صحبت نمی‌کنی؟ که بگم لهجه‌تون قشنگ شده. اسمش چیه؟
آخه واقعا هم لهجهش قشنگ شده، یعنی اول خیلی ماشینی بود و کامپیوتری، الان خیلی طبیعی شده. اسمش چیه؟ میخوای بپرسم؟ آره بپرس رو جلو میشه. الان میگم که الان دوست خوبم راجب تو صحبت دارن میکنن در برنامه زنده. سلام دوست خوبم. ببین جواب نده زایشیم. خجالت کشید، استرس گرفت تو برنامه زنده. یه بار دیگه سلام کن. سلام دوست خوبم، چرا جواب نمیدی؟ روح بود. چرا اینجوری شد؟ روح بود، بلش کن. نه الان تینا بگو با روح داشتم حرف میزدم، خودت راحت کن. میوته الان تازه متوجه شدم. چرا میوت شده؟ میوت شده برای اینکه توی برنامه است دیگه. بله. خب میفرمودین. بله امروز من اصولا توی شبکه‌های مجازی که میگردم این چند وقته واقعا هر روزی که نگاه میکنی یه تعدادی از جوانای درخشان ایرانی رو میبینم که حالا اونجا محتوا دارن تولید میکنن، سنین مختلف. آخرین کشف من که نبوده البته، صفحه فلات ایران دیدم این بچه‌ها رو ویدیوشون رو پست کرده بود. ما هم در شبکه‌های مجازی من و تو اون ویدیو رو به اشتراک گذاشتیم. از 2 دختر نوجوان دوقلو، اسمشون هم هست مهریماه و ماتینا. بانمک. این بچه ها انقدر درخشانند. ویدیوشون در تخت جمشید بود و برای معرفی تخت جمشید یه ویدیویی درست کردن تو شبکه مجازیشون. من دلم میخواد که با هم دیگه ببینیم، چون فکر کنم این بچه ها رو باید همه ایرانی ها بشناسن، باید معرفیشون کنیم و همیشه هم میگم این بچه ها مثل گارد جاویدان ایرانن. ببینیم ویدیوشو ببین. فکرشو کن 2500 سال پیش اینجا وایسادی، پادشاه روی تخت، سربازان در حال رژه و صدای چکمه ها روی سنگ های کاخ. حالا بیا با هم ببینیم چی از اون شکوه باقی مونده. خدای من چقدر اینجا قشنگه. اینجا فقط چند تا ستون نیست، اینجا شکوه یک امپراتوریه که زمان حریفش نشد. دیگری که میگفتن برده ها اینجا رو ساختن، کارگران دستمزد میگرفتن و اینجا رو درست. چقدر هم بانمکن هم اصلا وای نسل شیک پاسارگادی که میگن اینه. اصلا کجا اینا شبیه جمهوری اسلامیه؟ یعنی تو این دنیا این ایران رو میبینی، بعد یه ایرانی هم میبینی که اون آخونده توش بشکر میزنه، اون آقای به قول سالومه عمود خیمشه، نمیدونم مسعود پزشکیان رئیس. اصلا 2 تا دنیای موازی کاملا غیر مرتبط. و کجای این نسل، تو گفتی شبیه جمهوری اسلامی، من میگم کجای این نسل شبیه 57؟ اون نسل 57 به خصوص اون کسانی که بهشون میگفتن روشنفکر و اتفاقا ضد ملی ترین و ضد ایرانی ترین، حتی در بعضی موارد واقعا روانپریش بودن این افراد. واقعا میگم یه چیزی هم که اون روز آناهیتا مهمونم بود، نسل زدی، بعد من دیدم یه تعدادی از بیننده هامون کامنت گذاشته بودن که آقا چرا اینقدر برجسته میکنین تفاوت بین نسل زد و با نسل‌های قبلی، یا مثلا یه جوری عنوان میشه انگار این نسل خیلی برترن، بهترن نسبت به نسل‌های قبلی. البته که خودم اشاره کردم به یه سری از 57یا، ولی میخوام بگم اتفاقا بچه‌های نسل زد، همین مهریماه و ماتینا، والدینشون انقدر آگاهشون کردن، دست پرورده و آموزش دیده والدینشون هستن که اونها هم حالا بعضیاشون نسل ما یه ذره قبل‌تر بودن که درخشان، باسواد و تحصیل کرده هست. این پدر مادرایی که خواستن بچه‌هاشون بچه‌های ایران باشن، نه بچه‌های انقلاب. میدونی خیلی برای اینکه این واژه بچه‌های انقلاب و جمهوری اسلامی خیلی استفاده کرد. برنامه بامدادی کودک بود رادیو ایران پخش می‌کرد، بچه‌های انقلاب. حالا شما خیلی جوونی، ولی الان خب واقعا باعث افتخار. چیز دیگه‌ای داریم ازشون و اتفاقا یه ویدیوی دیگه هم جدا کردم که این بچه‌ها نه تنها نسبت به تاریخ و فرهنگ ایران خیلی حساسن و آگاهن و محتوا درست میکنن، بلکه نسبت به مسائل روز که دور برشون میگذرم واکنش میدن. یه ویدیوی دیگهشون واکنش به قطعی‌های برق، دلم میخواد با هم دیگه ببینیم. شاید براتون جالب باشه که بدونی باز برق رفت، برو شمع رو بیار. اینو داشتم میگفتم،
شاید براتون جالب باشه که بدونین ایران بیشترین منابع نفتی و گازی جهان رو داره و کلی معادنی مثل طلا و مس و آهن. شاید بی‌ربط باشه اما ما روزی 2 ساعت برق نداریم. میخوام بگم که این نسل واقعا نشون دهنده پیشرفت تمدنیه و این جاییه که تو میتونی به آینده روشن ایران امیدوار باشی. واقعا. و این بچه‌های کم هم نیست تعدادشون. با چت جی پی تی هم چت نمی‌کنن. و یک نکته که جالبه بگیم همونطور که خودت گفتی اینا به خاطر پدر مادرهای آگاهشون تونستن به این آگاهی برسن و اینقدر جرأت داشته باشن که خیلی حرفا رو بتونن بزنن و این فکر میکنم به این برمیگرده که خب مادر پدرهاشون از نسلی بودن که شاید بچه‌ها رو یک مقداری سرکوب میکردن و با شاید آموزه‌های جمهوری اسلامی در اون زمان همراهی داشتن. ولی این بچه‌هایی که مادر پدر این بچه‌های کوچیک الان میشن اینا خودشون اون سرکوب رو دیدن و اون رو هیچ وقت به بچه‌های خودشون منتقل نکردن. دقیقاً همینطوره. همراه بشیم بریم با میز خبر و وقتی که برمیگردیم میخوام به بیننده‌هامون بگم که ما مهمان ویژه‌مون اینجا با ما خواهد بود و ایشون همونطور که گفتم در حال حاضر توی رقابت داره شرکت میکنه، خودش رو به چالش کشیده. قراره که راجع به همین موضوع مسابقه اپرنتیس که خیلی هم اینجا معروفه، این مسابقه یه جوری با آقای دونالد ترامپ هم اسمش عجین شده و همراه بوده دیگه. این مهمانمون با ما خواهد بود، راجع به این چالشش ازش میپرسیم. اما در حال حاضر بریم با علی و مدیا در اون سوی استودیو. ممنون از دوستان. پیش از این که ما بخوایم در میز خبر عمقی‌تر به رخدادهای مهم امروز نگاه بکنیم، بیاییم با هم دیگه چند رخداد دیگر رو مرور بکنیم. اول از همه این رو بگم که دولت بریتانیا امروز یک قانون رو تصویب کرده و ابلاغ کرده که بر اساس این قانون هر فردی که برای حکومت جمهوری اسلامی در بریتانیا کار بکنه واجبه که لازمه که بره به دولت اطلاع بده و حتی اگر که به عنوان نماینده جمهوری اسلامی در بریتانیا فعالیت میکنه باید بره حضور خودش رو در بریتانیا ثبت کنه وگرنه با مجازات زندان مواجه میشه. دولت بریتانیا گفته این قانون با هدف مقابله با نفوذ خارجی و تهدیدات امنیتی اعلام شده. گفتن که این قانون بخشی از تدابیر گسترده‌تر برای محدود کردن فعالیت‌های جمهوری اسلامی در بریتانیا است. بریم سراغ مجلس شورای اسلامی. امروز برخی از نماینده‌های توماری رو بردن که امضا بکنن در صحن علنی در رابطه با حجاب و عفاف. خلاصه این رو پهن کردن روی تریبون اصلی و شروع کردن به امضا کردن. اون هم در حالی که بانکی پور نماینده تندرو مجلس مشغول نطق بوده. مبارزه با ظلم و ستم مصمم‌تر می‌سازد و اما چند تذکر: شرایط زندگی مردم سخت شده است. این همه ابزارهای نظارتی در بازارها واقعا ناکارآمد هستند. واسطه‌ها و دلال‌ها بازارها را در دست گرفتند. سیستم‌های نظارتی را یا نداشته باشیم و مکانیزمش را حذف کنیم یا جدی‌تر عمل کنیم. نمایندگان سوپر انقلابی مجلس. اما از مجلس که بگذریم، در شورای شهر تهران سوده نجفی عضو هیئت رئیسه اومده صحبت کرده در مورد جنین هایی که سقط میشن یا حالا به هر دلیلی میمیرن. صحبت کرده، گفته جنین هایی که زیر 4 ماه باشن و روح در بدن اونها دمیده نشده باشه رو میدن به سازمان پسماند شهرداری تهران برای دفن بهداشتیش و اونهایی که روح در بدنشون دمیده شده یعنی 4 ماه به بالا هستن رو میبرن ابتدا به سردخونه بیمارستان منتقل میکنن، بعد میبرن در بهشت زهرا که اونجا دفن شرعی بشه. بعد گفته که جنینایی که استخوان داره و روح در اونها دمیده میشه مطابق با قوانین شرعی و اسلامی دفن میشن. خانم نجفی در مورد سایر اجزای بدن خارج شده از بدن بیماران مثل جفت و طحال و این صحبت ها رو هم گفته که اینا به عنوان احشا محسوب میشه، میدن به همون سازمان پسماند شهرداری تهران که ببره دفن بهداشتی کنه. بله.
بریم آمریکا. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا ارسال کمک‌های نظامی به اوکراین رو متوقف کرده تا بر ولادیمیر زلنسکی برای پذیرش توافق صلح فشار بیاره. این تصمیم که تأمین تسلیحات حیاتی آمریکا به اوکراین رو متوقف میکنه پس از تنش‌های اخیر بین رهبران دو کشور اتخاذ شده. مارکو روبیو وزیر امور خارجه هم این تعلیق رو بخشی از تلاش دیپلماتیک برای کشوندن روسیه به مذاکرات دونسته. همزمان اتحادیه اروپا هم یه بسته 150 میلیارد یورویی برای تقویت دفاعی کشورهای عضو و حمایت از اوکراین پیشنهاد داده که در واشنگتن این اقدام با انتقادات شدیدی مواجه شده و مؤسسه مطالعات جنگ در آمریکا هشدار داده که این تصمیم میتونه اهداف ادعایی ترامپ برای صلح رو تضعیف کنه و به نفع روسیه خواهد بود. از طرف دیگه خود در مسکو هم از این تعلیقی که ترامپ برای کمک تسلیحاتی به اوکراین در نظر گرفته خیلی استقبال شده. اما بریم مصر طرح پیشنویسی برای آینده غزه پیشنهاد کرده که گروه تروریستی حماس رو از قدرت کنار میزنه. بودجه بازسازی رو از کشورهای عربی خلیج فارس تامین میکنه و تضمین میده فلسطینیا در سرزمین خودشون بمونن. این طرح امروز در نشست رهبران عرب در قاهره در مقابل ایده ریوریای ترامپ مطرح شده. این طرح قراره طی هفته‌های آینده به دونالد ترامپ ارائه بشه. بر اساس این سند 90 صفحه‌ای یک کمیته مستقل به تکنوکرات‌های فلسطینی برای 6 ماه اداره غزه رو تحت نظارت تشکیلات خودگردان فلسطین اما بدون وابستگی به گروه‌های سیاسی بر عهده میگیره. همچنین مصر و اردن نیروهای امنیتی فلسطین رو برای تأمین امنیت نوار غزه آموزش میدن. در کره شمالی کیم یو جونگ خواهر کیم جونگ اون رهبر این کشور اومده تهدید کرده آمریکایی ها رو بعد از اینکه ناو هواپیمابر آمریکا در کره جنوبی استقرار پیدا کرده. خانم جونگ برگشته گفته که دولت ترامپ اقدامی که کرده تلافی جویانه است و گفته که ورود ناو هواپیمابر USS کاروینسون و گروه ضربتی اون به بندر بوسان کره جنوبی محکومه و ایشون اون رو تشنج تقابلی آمریکا و دستنشاندگانش توصیف کرده. خانم جونگ آمریکا رو متهم کرده که خصمانه ترین و متخاصم ترین اراده خودش رو در مقابل کره شمالی در پیش گرفته. از مجلس ایران گفتیم، حالا بریم سراغ پارلمان صربستان. اونجا هم درگیری بوده. نماینده های مخالف الکساندر ووچیچ و حامیان در واقع دانشجویان معترض مخالفت کردند و معترض بودند. جلسه مجلس رو به تشنج کشیدن و در جریان درگیری ها دو طرف به سوی همدیگه بمب دودزا پرتاب کردند، فضای پارلمان رو آشفته کردند. این حادثه همزمان با تظاهرات گسترده دانشجویی در بلگراد که رخ داده و معترضان خواستار کناره‌گیری ووچیچ شدن. واقعا تصاویری که آدم نگاه میکنه درگیری عجیب غریبی بود. بله، فقط مجلس ایران نبود. البته این دودا بیشتر از تماشای فوتبال دیده میشه. ما در بخش بعدی میز خبر به شما در مورد سرنوشت 61 تن طلای گم شده خواهیم گفت. بریم با امید و علی حمید همراه میشیم. رفقا با درود، امیدوارم خوب باشید و تندرست. با علی آقای حمید در خدمتتون هستیم. علی آقا درود به شما. درود به شما، خیلی ممنون. قبول زحمت کردین دوباره امروز. اختیار دارید، خیلی ممنون. علی آقا ادامه بحث دیروزمون رو می‌خوایم دنبال کنیم. تلفن‌های خوبی دیروز گرفتیم، بچه‌ها زنگ زدن، خیلی در این باره صحبت کردن. امروز هم می‌خوایم ادامه‌اش رو داشته باشیم. در بخش تلفن‌ها مشاهده شما از نظارت حکومتی چیه و با این شرایط اقتصادی چگونه میتونید سفره افطاری پهن کنید و با چه حال و هوایی به استقبال نوروز باستانی دارید میرید که هر سال شرایط داره بدتر از پارسال میشه. حالا در این باره با هم گفتگو میکنیم به زمانش که فصل تلفن ها شد. ولی علی آقا تا اون موقع دوست دارم از مستندهای 8 قسمتی که درست کرد ایران دهه 50 صحبت بکنیم. بازخوردش تا الان چطور بوده؟ بیننده ها چطور استقبال کردن؟ اون نکاتی که در این مستندها قرار بود پخش بشه و پیامی ارسال بشه آیا شد؟ اون اتفاقی می‌خواستید براش افتاد؟ والا ما تلاشمون رو کردیم دیگه، یعنی تیمی که بودیم، من، امین و باقی دوستان، کاری که فکر می‌کردیم درسته و موضوعاتی که فکر می‌کردیم برای مردم ممکنه جالب باشه ساختیم. حالا قسمت آخرش البته این هفته مونده و پخش خواهد شد.
ولی خب بازخوردها خوب بود تا جایی که من در واقع بازخورد گرفتم خیلی خوب بود، راضی بودن دوستان و امیدوارم که مردم هم همین رو در واقع خوششون اومده باشه و آره احساس کرده باشن. یه نکته که جان بعضی موضوعاش خب ببین یه موضوعایی خیلی تخصصی میشه تو این 8 قسمت، یه موضوعایی خیلی کلی تره. یه موضوع تخصصی تر میشه یعنی که مخاطب خاص میطلبه که مثلا همین قسمت قبلی که پخش شد راجع به حقوق بشر و خب ممکنه خیلی ها دوست نداشته خیلی مستندهای در واقع به شکل قدیم من و تو رو دوست داشته باشن، ولی این به لحاظ اینکه یک سری اطلاعات درباره موضوعاتی که کمتر بهش پرداخته شده کنار هم ما تونستیم جمع کنیم و یه روایت حالا داستانی هم بهش بدیم و فرق داره مثلا با داستان همین تو همین مجموعه داستان جنگ زوفار. خب اون یه موضوع یه ذره حماسی هم هست و مشخص داستان سر و ته داره، ولی داستان حقوق بشر یک پروژه‌ای بود، مجموعه اتفاقات و یه ذره تحلیل هم هست، تحلیل انگیزه های سیاسی که گروه های مخالف پادشاه داشتن و چطور از این موضوع حقوق بشر گروه هایی که خودشون باور به همچین چیزی نداشتن علیه دولت شاهنشاهی ایران استفاده کردن. خیلی از آدم ولی آقا چیزی که به چشم من اومد تو این مستندی که نگاه می‌کردیم ولی آقا علاوه بر اون سوژه های خاصی که پرداخته بودید و خیلی جالب بود، نیم قرن پیش 50 سال پیش چه نگاهی داشتن به مسائل، این بودش که همین نگاهه تو یک خط دنبال میشد. هر عزیزی میومد تو هر مقوله‌ای و هر راستایی میخواست کار بکنه یه خط فکری رو دنبال میکرد و اون آبرو عزت ایران و ایرانی بود. این خیلی به چشم میاد و خیلی برجسته است و با شوربختی الان وقتی نگاه میکنی اتفاقاتی که داره میفته، تصمیمایی که میگیرن، محافلی که شرکت میکنن، نوع ادبیاتی که استفاده میکنن، میبینی چقدر فاصله گرفته از اون چیزی که برای ایران و ایرانی مهم بود و ارزش بود و الان اصلا یک نگاه ایدئولوژیک و یک نگاه ویرانگر به مسائل دارن که با اون دوران خیلی فاصله داره. خیلی به ماجرا اینه شما نمیتونی در واقع کسایی که مدیریت میکنن کشورت رو هوششون، سوادشون، دانششون و ارزششون از میانگین هوش و سواد و ارزه جامعه پایین‌تر باشه. در دوره شاه اینجوری بود که به هر حال بهترین بچه‌های این مملکت درس می‌خوندند، خب بهترین دانشگاه‌های ایران یا دنیا درس می‌خوندن و میومدن برای مملکتشون کار می‌کردن. یه پادشاهی داشتی که به هر حال خودش هم متخصص بود، خیلی ذهنش 50 سال جلوتر از تمام منطقه بود و خب تونستی توی اون 10 سال طلایی رو داشته باشی. شما 10 سال رشد اقتصادی 2 رقمی داشتی. ژاپن همچین تجربه‌ای نداشت. ولی خب الان یکی مثل رئیسی یا الان این پزشکیان میانگین هوشش، من شرط می‌بندم یعنی حاضرم با هر کی بحث کنم، از میانگین هوش سطح جامعه پایین‌تره. بیشک یعنی حساب کن حتی من فکر می‌کنم یک راننده تاکسی محترم عزیز قدرت تحلیلش، قدرت صحبتش، دانشش، درکش از مسائل و ایران دوستیش از این پزشکیان فلان بهتره و بالاتر. این فلان رو خیلی به جا گفتم. موافقم. خیلی سپاسگزارم رفقا. مستندهای ایران دهه 50 در کانال یوتیوب من و تو بارگذاری شده، اونجا میتونید برید تماشا بکنید و دوستایی که به ما پیوستن و کانال ما رو جوین کردن ازشون خواهش میکنم نقش سفیر ما رو هم بازی بکنن، به دوستان دیگه بگن، اطلاع رسانی بکنن و به کانال بپیوندن. فراموش نکنید من و تو موقتی در خدمت شماست و نیاز داریم به این دوستانی که به کانال بپیوندن جوین بشن و شمارشون هر روز بیشتر بشه و با این امیدواری ما کار رو داریم ادامه میدیم. الان بریم سری به سالومه بزنیم، سالی تاک رو ببینیم، برگردیم با ادامه هاب در خدمتتون باشیم. سالومه جان درود، امیدوارم که حالت خوب باشه و یه خورده به گویشی که داری توجه کنی. شما اول برنامه میگی سلام سلام. سلام عربیه، شما باید بگی درود درود. من الان 10 ساله درود رو مد کردم، هر کی با من به من میرسه میگه درود.
بله چشم، درود بر شما. من که حالم خوب نیست ولی امیدوارم که حال شما خوب باشه. همونجور که از صدام پیداست من حسابی سرما خوردم و با عرض پوزش دیروز نتونستم بیام اینجا و سالی تاک براتون اجرا کنم. این دیشبی که در بستر بیماری افتاده بودم داشتم در خلوت خودم به کارام و برنامه‌هام فکر می‌کردم و یهویی خیلی عذاب وجدان گرفتم. من خیلی بی‌جد پریدم به این مجلسی‌ها. درست نیست آخه آدم همه چیزو یه طرفه بگه. الان همین پریروز که مجلس درگیر استیضاح وزیر اقتصاد بود، واقعا نماینده‌ها نطق‌های قشنگی کردن. من یه بخش کوچیک از این حرفاشون رو براتون میذارم که به عبارتی از دلشون در بیارم. و امروز همونا هستن که ساماندهی کردن SMS هایی که به ما میاد. آقای پزشکیان، فقط اتاق فکر شما کارشناس نیست، مجلس هم کارشناسه، کمیسیون های مجلس هم کارشناسن. وقتی بودجه سالیانه کشور با ارقام سرسام‌آور کسری تراز عملیاتی بسته می شود، اگر فرق باشد دینداری مردم مشکل است. تنها 6 ماه از استقرار دولت محترم میگذره و در این مدت چه اتفاقی افتاده که شما دارید وزیر را استیضاح میکنید؟ و این وزیر نشان داد که در عرض مدت کوتاهی نرخ ارز رو به بالاترین حد خودش برسونه. به مثابه دونده ایست که این دونده در فکر و خیال مریض و بیمار و مسکین نیست. به خدا قسم اون سلفی که ما اینجا میگیریم و مردم رو تحقیر میکنیم، مجلس رو تحقیر میکنیم، اون گناه کبیره است. بسیاری از خانواده ها به خاطر اینکه توان تهیه دارو ندارن بیمارانشون تلف میشن. چی شد؟ بیمارانشون تلف میشن؟ اون خود تو و دور و بریاتن که تلف میشن. این چه طرز حرف زدنه؟ بعد این یارو قبلیش چی میگفت؟ همتی دونده است؟ همین همتی خودمون؟ همین این که شبیه 3 سال تراکنش ناموفقه. این بچه بخوادم اصلا نمیتونه تأثیر رو قیمت ارز داشته باشه. باورتون شده که توی مملکت وزیر تصمیم میگیره ها؟ بعدم اصلا این چه مدل سخنرانی و نطق گفتنه؟ کجایند آن مردان بی ادعا؟ کجان اون غیور مردان و زنان با سواد و کاربلدی که میومدن پشت تریبون و چنان نطق میکردن که ما فقط ازش 4 کلمه‌شو میفهمیدیم. امیرالمومنین حیدر کرار فرموده حتی برای طلب علم به چین هم مسافرت کنید. طور افتخارترین کار شما دبیر هیئت دولت بوده. همکاران عزیز، همکاران محترم، نمایندگان هستن. مردم از صدا سیما میبینند که نمایندگان چطور هیئت رئیس وظیفه‌ش آقای عباسی راهنمایی کنین دوستان برن صندلی‌هاشون بنشینن. بفرمایید آقایون، بفرمایید. آقایان شما صحبتتون بفرمایید. آره اصلا نمیشه که روحانی دکان باز شده. همین ایشون برای شما سالها قانون وضع میکرد. الان هم که وضعیت رو میبینید. ولی خدایی این پزشکیان پت پت کرد براتون. پشتتون رو کردیم به این رئیس جمهور بیچاره. ما وقتی در جنگیم باید حالت جنگی بگیریم. در حالت جنگی این که همدیگر رو مقصر کنیم مشکل ما رو حل نخواهد کرد. به پیر و پیغمبر حل نخواهد کرد. من از مردم عزیز کشورمون از این تریبونم باز عذرخواهی میکنم. بنده به هیچ وجه دلم نمیخواست مازوت بسوزه. به هیچ وجه دلم نمیخواست که برق مردم رو بخوام نیروگاه‌ها رو کارخانه های تولیدی رو قطع کنم. تو دولت هم دعوا میکردیم که نکنیم این کار رو. اما اگر بعضی از این کارها رو نمیکردیم باید زمستان گرمایش مردم رو، گاز مردم رو قطع میکردیم. تو سرما چه بلایی سر مردم میمد. مگر میشه ما داشته باشیم و ندیم و بعد بگیم اینا مشکل پیدا کنن؟
بابا یکی جلو دهنه اینو بگیره خدایی. اینجور که این هی لو میده که جمهوری اسلامی انگار سقوط کرده، مردم خودشون هنوز باورشون نشده. تو همین گیر و دار و اینا این نازنازو خانم چشم منو یه روز دور دیده، باز قهر کرده، استعفا داده. البته استغفرالله، باز من زود قضاوت کردم. این نازنازو خانم مثل این که به دفتر آقای اژه‌ای هدایتش کردن، آقای اژه‌ای هم گفته استعفا بده، برو دانشگاه سراغ درس و مشقت. وقتی اوضاع رو ظریف مالکش نتونه حل کنه، یعنی اوضاع چیه؟ احسنت، جنگیه. اینم باز من از خودم نمیگم، این مردک عمامه به سر میگه. یکم راحت بگم، اول آیه اینه که کتب علیکم القتال، براتون نوشته شده باید بجنگید وقتی و هو کره لکم، با وجود که دوستش ندارید، و عسى ان تکرهوا شیئا و هو خیر لکم. حالا الان بعد از این جمله می نویسن مسئول جمهوری اسلامی گفت در معرض جنگ هستیم و قرار جنگ بشه و من با اینش کار ندارم. میخوام تعبیر حضرت حق رو تو قرآن بهش اشاره بکنم، گاهی جنگ خیر برای شما توشه. شما 40 خورده ساله دارید راحت میگید، معلومه که جنگ برای شما صرف میکنه که دیگه ناترازی ها و بی‌مسئولیت ها و نامدیریت هاتون رو همه رو میتونین بندازین گردن جنگ، وگرنه توپ هم که شما رو تکون نمیده، تودش میره کجا؟ تو چشم مردم بیچاره. خیلی بیشتر از چیزی که فکر میکنید اوضاع قاراش میشه دوستان، اونقدر قاراش میشه که هر کی داره یه چی میکنه میبره. اخیرا خیلی ناقابل 61,000 کیلوگرم طلا غیب شده، هر جارم میگردن نیست. والا خب این خبره رو پخش میکنید، فکر آدم جاهای ناجوری میره. آدم پیش خودش فکر میکنه، میگه نکنه این چند وقتی که هی مثل قارچ همه جا بیلبورد سبز شده بود که آی ملت بیایید از ما طلا بخرید، همین طلاهایی که هپلی هپا شده. ولی حرف درست رو این نماینده مجلس زد، اگه میخواید مشکلات مملکت حل بشه به حرف این گوش بدید. ما انتظار داشتیم از آقای دکتر همتی تو این 6 ماه یه لایحه بده، یه فوریتی 2 فوریتی به مجلس که من میخواهم جلوی خرید و فروش کیلو طلا رو بگیرم با این قانون، جلوی خرید و فروش دلار در بازاره که خودم میگم اسمش غیر رسمی است بگیرم. در روسیه کسی نمیتونه دلار بخره، جرم خرید و فروش دلار. اصلا چه معنی داره ملت برن پول کشور دیگر بخرن؟ این چرا زودتر به فکر جمهوری اسلامی نرسیده بود؟ خجالت آور نیست؟ ملت مسلمان انقلابی برن طلا بخرن، این درسته؟ که چی آدم بره ریالشو تبدیل به طلا و دلار بکنه که از تورم جا نمونه؟ ریالت باید بشه پشکل گلاب بروتون. ماشاءالله از هیچ راهی هم واسه بدبخت‌تر کردن مردم فروگذار نیستن. تو این وضعیت هم که هر کی به فکر خیشه، کوسه به فکر ریشه. علی آقا گیر داده که ریش بذارید. صورت قاری هم مهمه. اولا حالت اهل صلاح در قاری باشه. اینی که ما اول انقلاب هر قاری که از فلان کشور میخواست بیاد اینجا، ما یکی از شرطهایی که گفته بودیم باید با این بشه این است که ریش بگذاره، چون اونا تراشیدن ریش رو حرام نمیدونن، میتراشن ریش رو. آخونده اما ریش تراش. شرط میکردیم که تهران که میایید ممنوعه، همشون قبول کردن. قاری خود ما این رو باید رعایت بکنه. قاری ما چون محاسن شکل اهل صلاحه، شکل صالحینه، این رو قاری حتما رعایت کنه، به خصوص اون قاری که در تلویزیون یا در مجامع عمومی در مسجد و جای دیگه میخواد بخونه. والا تمام این صفات که گفتی برای آدم صالح سعید طوسی داشت، ولی به پسرای کم سن تجاوز میکرد بی‌تعارف. الانم زندان نیست، داره زندگیشو میکنه. بعد علی آقا نشون داد جوانتر که بوده در سطح بین الملل دیکتاتور بوده، همه رو زور میکرده که میان ایران باید ریش بذارن.
ببین الان چی میکشه این عمود مافنگی وقتی میبینه تو خیابونای مملکتی که خودش اشغال کرده دخترها روسری سرشون نیست و پسرها با هر تیپی که دوست دارن میان بیرون. اینم تازه وضعیت آخونداست توی جامعه. بعد اگر تو لیاقت بزن امیدوارم مارزو تموم نشده همین دستی بشکن میزنی ها چلاق بشه ها وقت یاد من میافتی. زهرمان ریگو خوشت نیاده دیگم ریگو. بله بشکن بزن. ببینی به شما دا توهین میکنه. بفرما علی آقا، این دقیقاً همه اون صفات که گفتی رو داشت، ریش هم داشت، صدای بز کویی در میاره وسط اتوبوس. البته اینا یه زمان بروبیایی داشتن واسه خودشون، به لطف همین شبکه‌های اجتماعی و آگاهیه که مردم دیگه ترم بار این جماعت نمی‌کنن. همون شبکه‌های اجتماعی که از ترس زدی همشو فیلتر کردی، بعد به اراذلای خودت میگی برید تو فضای مجازی تولید محتوا کنید و از خوبیای نداشته من بگید. هیچ میدونی همون ارزشیام بخوان از فضای مجازی که تو فیلترش کردی استفاده کنن در مدح تو پست بذارن، اول باید محتوای پرن ببینن؟ اینو منم باز نمیگم، این میگه. من واقعا حالا من دارم حمایت میکنم، ولی من نه تلگرام هیچ وقت داشتم نه الان دارم، نه اینستاگرام هیچ وقت داشتم نه الان. من یه واتساپ ساده گاهی استفاده میکردم، همینه. اما بسیاری از دوستان من گله‌مندن، میگن شما وقتی از پراکسی تلگرام استفاده میکنید اسپانسرش حتی کانال های مستهجنن و گاهی میگن ما خجالت میکشیم، ما نیاز داریم چیز میکنیم. میگم مثلا خجالت میکشیم صفحه اینستاگرام باز بکنیم چون اون بالا یک کانال پرن اومده داره تبلیغات میکنه. البته من نمیدونم وی پی ان رو کجا تهیه کردین، چون بچه‌های ما ویتوره استفاده میکنن، جایش پرنی نیست. ولی در کل درست میگه. بعدم بابا چی هستن این فضای مجازی غربی؟ چی فضای بی بند و بار بی اعتبار؟ رها کنید این فضاهایی که فقط به شما نمیدونم ریل و اکس و نکس و بلایند دیت و سیچویشن شیپ و اینا رو یاد میده. بیاید دل بدید به این خاله توی صدا و سیما، ببینید چی میگه، ببینید چه سایت های خوبی براتون تدارک دیده جمهوری اسلامی. اگر دختر و پسر مجردی اطرافتون میشناسین حتما این سایت رو معرفی بکنین، چون سایت واقعا مورد تاییدیه از هر جهت حساب بکنیم. همین الان طبقه بالا که بودیم 3-4 دختر بود، گفتم چرا شما ثبت نام نمی‌کنین؟ و شروع کردم به خریدن، وای ما سایت ثبت نام کنیم. میگم همین دیگه، یعنی ما این همه حرف زدیم که وای سایت، این از زبانمون بیفته. آقا سایت معتبری، همه چی مشخص شده است و هیچ اشکالی هم نداره. هیچ اشکالی نداره. این من فکر می‌کنم آدم برای ازدواجش انقدر اهمیت داره یک عمر زندگی که بخواد راه‌های مناسب رو حداقل بررسی بکنه. یعنی اینی که بتونه به بهترین راه برای ازدواجش برسه، یک ازدواجی که پایه‌های محکمی داشته باشه که انشالله توی این وضعیت خطرات بعدیش کمتر باشه. بعد شرایط اون تو چی جوریه؟ چون به هر حال ندیده نشناخته که نمیشه ازدواج کرد. تا جایی که من میدونم شرایط چت کردن توش مهیا هست، البته با نظارت مستقیم نهادهای امنیتی. شما همین که نون رو تایپ کنی بعدش واو بذاری یه هشدار میگیری. اگه بعد واو باز نون گذاشتی که هیچ. اما وای به روزی که دال بذاری میان کت بسته میبرنت. حالا بیا و ثابت کن میخواستی بنویسی 90. ما مورد داشتیم دختره توی این سایت ها پسر پرسیده ماشین چیه، پسر اومده بنویسه L90 اومدن بردنش. خلاصه اگه L90 دارید نرید تو این سایت ها. بعد خالی جون نگفتی موردای توش چجوری هن؟ والا اگه موردای توش شبیه شما دوتان که قضیه کلن کنکله دیگه. والا همینمون مونده بود. شما این شماره رو لطفا یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. اگر ویدیویی در فضای مجازی دیدید که به نظرتون جالب بود لطفا برای من بفرستین. از حال و هوای شهرتونم
الان که داریم به عید نزدیک میشیم لطفاً برای من فیلم بگیرید و بفرستید. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. The atom may yet be the answer to man's age-long quest for cheap and abundant power. شب گذشته شاهنشاه آریامهر و هنری کیسینجر وزیر امور Be the answer to man's age-long quest for cheap and abundant power. شب گذشته شاهنشاه آریامهر و هنری کیسینجر وزیر امور خارجه ایالات متحده ملاقات و مذاکره کردند. صحبت از این بود که ایران 8 راکتور اتمی از امریکا می‌خره. که ما از اورانیوم برای تولید بمب اتمی استفاده خواهیم کرد. این هرگز سیاست ما نیست. والا برای اولین نیروگاه بیشتر ما منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. اون کشوری که بتونه اورانیوم رو غنی سازی بکنه میتونه در حقیقت مواد اولیه رو تهیه کنه برای یه بمب هسته‌ای. یک سوال، انتظار شما از یک تلویزیون چیه؟ تماشای چند نفر سر یک میز شام یا شرکت کنندگانی که شعرها رو بلد هستن یا نیستن؟ خوش صدا، بد صدا، یا خبرنگاری که بهتون بگه دور دنیا چه خبره؟ از قیمت بنزین و دلار تا اینکه کی کجا موشکی رو به فضا فرستاده و کی کجا موشکی رو به زمین زده. شاید با وجود این همه محتوای رنگارنگ توی اینترنت میشه گفت این لیوان دیگه سرریز شده. ولی هدف ما فراتر از این هاست. منظور از ما و شماییم، من و تو، جایی که ما به هم وصل میشیم، رسانه‌ای که متعلق به هم است. از هر قومی، با هر گویشی، هر دین و مذهبی، با هر طرز فکری و خلاصه هر کسی که خودش رو ایرانی میدونه. هر کس که صدایی داره، دیدگاهی داره، چشم فردایی روشن داره. اینجا به هم نزدیک میشیم، از سر تا سر دنیا زیر یک چتر. من و تو با هم تصور میکنیم از گذشته‌ای روشن تا آینده‌ای روشن. از هم حمایت میکنیم، ایرانی از ایرانی، یک ملت، یک رسانه، یک دنیا حرف که باید شنیده شه. حرفهای نسلی که میخواد روایتگر باشه، نه تماشاگر. شاید گره‌ای باز شه، شاید چراغی تو ذهنی روشن شه، شاید تغییری ایجاد شه، شاید همه این شایدها شد. پس تو هم اگر میخوای بخشی از این تغییر باشی، جوین کن. تو تنها یک کلیک با ما شدن فاصله داری. مشکلت حل شد با چت جی پی تی؟ بله. داشتی امتحان می‌کردی همینطور؟ همه چی رو میگه، یعنی شاید همه چی کرده. نه دیگه شما متوجه نیستین صداشو وقتی صدای تلفنت رو میوت میکنین دیگه صدا شنیده نمیشه قاعدتا. نه من اینا رو فقط فکر میکنم توجیه. شاید آخر کردم. بچه باورتون میشه 15 روز تا عید مونده؟ یعنی من اصلا الان داشتم نگاه میکردم، باور نکردنیه. نمیدونم، هوا اینجا خیلی خوب شده ولی من بوی عید رو هنوز نفهمیدم. سرما کجا زندگی میکنی؟ نه بابا راست میگی، 2-3 روز آفتابه. اصلا چیز. ببین الان باز رسیدیم به یه بخشی که مورد علاقه خود منه. چت جی پی تی؟ نه مسابقه اپرنتیس و مهمانی که اتفاقا خیلی بلند پرواز، موفق. منم خیلی واقعا علاقه دارم به بچه‌هایی که بلند پروازن مثل ملیکا که حالا بهش میرسیم. اما قبل از اینکه ملیکا بامون همراه شه، آره میخوام راجع به خود مسابقه اپرنتیس صحبت کنم. مسابقه اپرنتیس یک ریالیتیه، در واقع یه مسابقه‌ایه که در اون کسانی که کارآفرینن، میخوان کسب و کار یا تجارتی رو شروع کنن، به دنبال جلب سرمایه‌اند و کسی که سرمایه گذاری کنه روشون. این مسابقه این فضا رو به وجود آورده. حالا مثلا تو فکر کن یه چیزی مثل استیج ولی برای کسایی که به دنبال سرمایه گذارن و کسب و کار دارن، خب، و کارآفرین هستن. این مسابقه سال 2004 در آمریکا شروع شد با حضور کی؟ دونالد ترامپ. بله با حضور من فقط حدس زدم.
درست گفتم؟ درست گفتی، کاملا درست گفتی. بین سال 2004 تا 2015 دونالد ترامپ مجری این مسابقه بود و اتفاقاً در برندینگش و شناخته شدنش به عنوان یک سرمایه‌گذار موفق و قاطع بسیار تاثیرگذار. خودش مجری برنامه بود، نه شرکت کننده. خودش مجری برنامه بود، بله دقیقاً مجری برنامه بود و اصلا میگم در برند ترامپ اون چیزی که امروز هست بسیار تاثیرگذار بوده و اون فردی که میاد بین شرکت کننده هایی که دارن با همدیگه رقابت میکنن و بهشون اینا رو در برابر چالش های مختلفی قرار میدن، چالش های تجاری مختلف که باید سربلند از این چالش ها بیرون بیان تا انتخاب بشن. حالا هر گروهی که ببازه در این چالش یا هر فردی که درست عمل نکنه به اصطلاح میگن که you're fired یا اخراج شدی، اخراجی. دقیقاً این جمله بود که خب ترامپ خیلی باهاش معروف شد. این تو اخراجی خیلی قاطع شد امضای این برنامه. که این کارزار انتخاباتیش هم میگفت. آفرین، دقیقاً. از سال 2015 ترامپ از مسابقه میاد بیرون ولی همینطور که علی گفت این تو اخراجی در واقع شعاری میشه که توی کارزاره انتخاباتیش هم از اون استفاده میکنه، هم در سال 2016 هم در همین سال 2024. میتونیم با هم دیگه ببینیم. Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired. Oh, he better. Otherwise, I'll say, Tom, you're fired. I'll get somebody. این مال وقتیه که در واقع داشت با کامیلا هاریس معاون پیشین ریاست جمهوری جو بایدن در واقع رقابت میکرده، هم میگفت کامیلا تو اخراجی. آره، این حالا جالبیش اینه که تهیه کننده این مسابقه مارک برنت. بله شما میشناسی؟ نمیدونستم که نماینده فرستاده ویژه ترامپ در امور بریتانیا، سفیرش یه جوری هست. کار من راحت کرد اومدم به همین. خیلی جالبه. تهیه کننده شو بوده؟ تهیه کننده شو بوده، در واقع اصلا اون شو رو معرفی کرده. آخه مارک برنت یه تهیه کننده بریتانیاییه که به آمریکا مهاجرت میکنه، شوهای بسیار معروفی هم داشته، حتی مثلا The Voice، همین اپرنتیس، شارک تانک. حالا بینندگانمون که ساکن آمریکا هستن حتما باهاش آشنا هستن و بعد یه ارتباط خیلی نزدیکی هم با دونالد ترامپ پیدا میکنه. این ببین تا جاییه که حتی اگر اشتباه نکنم وقتی که ترامپ میخواد تو کارزار انتخاباتی شرکت کنه، رسانه‌های بحث رو مطرح میکنن که مارک ویدیوهایی از ترامپ داره از پشت صحنه اپرنتیس که مثلا رفتارهایی از ترامپ تو اون ویدیو هست که جنجال برانگیز میتونه باشه. بعد این مارک برنت اون ویدیو رو در اختیار رسانه‌ها قرار نمیده، بعد میگه اصلا چنین چیزی وجود نداره و همیشه در واقع خیلی لویال و وفادار میمونه به ترامپ. یعنی ما به خودمون امیدوار باشیم که از صنعت تلویزیون ممکنه رئیس جمهور یه چیزی بشیم خلاصه. از کل این قضیه همینشو برداشت کردی؟ دقیقاً. خب کار خوبی کردی. من از کل این قضیه اینو برداشت کردم، این رفتار ترامپ و من این رفتارشناسی ترامپ که میدونی خیلی علاقه دارم، ولی به نظرم یکی از نقاط مثبتش دقیقاً همینه که هر کسی در طول این سالها باهاش وفادار بهش باشه، حتما بهش در آینده پاسخ اون وفادار بودن رو میده، که خیلی هم تو دنیای سیاست این نادره. بسیار نادره. میگن سیاست پدر مادر نداره، ولی در مورد آقای ترامپ این چون دقیقاً وقتی چینش‌ها رو نگاه می‌کنی در جاهای مختلف دنیا، سفارت‌های مختلف، می‌بینی که وفادارها به او خصوصاً در جریان کارزارها و دوران سختش، یادم باشه آقای ترامپ یه بار پست ریاست جمهوری رو از دست داد ولی وفادارانی از جمله همین آقا بودن بهش که حالا صاحب منصب شدن. به طور خلاصه بخوام بگیم مرام و معرفت داره توی حتی سیاست هم. یاد بگیر خانم. به نظر من این خیلی میتونه، یعنی به موفقیت هر کسی. من فکر میکنم که چه در دنیای سیاست چه در دنیای کسب و کار، اگر چنین اخلاقی رو داشته باشی میتونه واقعا به پیشرفتت و میراثت کمک کنه. حالا این مسابقه خیلی نمیخوام برم وارد این ماجرا بشم، خب این مسابقه در خیلی از کشورهای دنیا هم انجام شد، نه فقط در آمریکا. تازه اینم بگم وقتی آقای ترامپ 2015 میره از این مسابقه، آرنولد جاشو میگیره تا سال 2017 ولی دیگه اون محبوبیت رو پیدا نمیکنه، کنسل میکنن. اگرم پیدا میکرد تو نمیگفتی.
باز من دوباره واقعیت ها رو گفتم و این واقعیت ها رو زیر سوال برد علی. اینا دیگه واقعیته. و توی کشورهای دیگه هم خب این مسابقه اجرا میشه. در بریتانیا آلن شوگر مجری و سرمایه گذارش هستش که خب خودش یک تاجر بسیار موفق، تاجر سرمایه گذاره. ولی اینم من راجع به آلن شوگر خودم نمیدونستم، به شخصه امروز صبح متوجه شدم که در دهه 60 زمانی که خیلی جوان بوده کامپیوتر آلن شوگر توی کار الکترونیک بوده و میخواسته کامپیوترهای شخصی، اون ایده کامپیوترهای کوچیک شخصی که هر کسی داشته باشه دنبال اون بوده که کسب و کار اون چنینی راه بندازه. بعد خیلی موفق میشه توی تجارتش تا زمانی که حتی لقب لرد رو هم میگیره، برای همین بهش میگن لرد شوگر. عالی ترین رتبه که میتونه یکی از اون رتبه‌های عالی در بریتانیا که پادشاه یا ملکه بریتانیا در واقع بهش احترام. خیلی مدام سختگیریه، یعنی توی این برنامه میتونی بفهمی که کسایی که شرکت میکنن خب خیلی استرس دارن در مقابل لرد شوگر، خیلی قاطع، سختگیره و وای به حالی که بگه که آره خیلی جالبه. فصل جدید اپرنتیس در بریتانیا شروع شده. یکی از شرکت کنندگانش ملیکا مشیریه، یک ایرانی صاحب یک کسب و کار موفق، یک کارآفرین که کسب و کارش هم استخدام متخصصین حوزه فناوری هوش مصنوعیه. ما امروز از اینجا دعوت کردیم با ما همراه بشه ببینیم اصلا چطور داره پیش میره این رقابت. ملیکا درود به تو. سلام، من خیلی ممنون از این که امروز من اینجا دعوت کردین. ما هم خیلی خوشحالیم ملیکا که همراه ما هستیم. میدونم که اتفاقا سرت هم خیلی شلوغه برای اینکه شما هفته ششم مسابقه هستین و باید ترکیه باشی الان. آره ما پنجشنبه تو ترکیه هستیم دیگه، ساعت 9 که شروع میشه دیگه این اپرنتیس اپیزود. ببین ملیکا، قبل از اینکه وارد سوالات مربوط به خود مسابقه بشم ازت میخوام که اول راجع به کسب و کار خودت توضیح بدی. این حوزه استخدام متخصصین فناوری هوش مصنوعی دقیقاً یعنی چی؟ ببین من 10 سال در ریکروتمنت و فروش کار کردم و رفتم لس آنجلس تا به یه شرکت ریکروتمنت انگلیسی کمک کنم که اولین آفیس US رو باز کنم. بعد یه دسک صد رو ساختیم و کلاینت و کاندیدیت بیسم رو در صنایع تک روش دادم. بعدم خیلی خوب عمل کردم و تاپ بیلر شدم در شرکت‌های قبلی. رئیسم همیشه میگفت که یه روز خودم کارهای خودم رو راه میاندازم. بعد از کووید که برگشتم به UK تصمیم گرفتم که شرکت ریکروتمنت خودم رو باز کنم. بازار AI US و یوروپ همکاری میکنم. بعد کلاً هوش مصنوعی آینده هست و بیزنس هر روز به روز دارن استفاده میکنم از AI رو در اپلیکیشن های مختلف ازایش میدن. ملیکا خودت متولد بریتانیا هستی؟ بله، من ببخشید که فارسی هم خیلی خوب نیست. من اینجا خیلی شیرینه. تولدت هم مبارک ملیکا. راستی هم میدونم متولد ماه مارسی. ببین تولدم 25 اسفنده، یه هفته فکر کنم یه هفته دیگه حدودا 10 روز دیگه است. بله. خلاصه خواستم بگم من رفتم حسابی هومورکم انجام دادم. آره ملیکا برای تو اینستاگرام من استوک کردی تو اینستاگرام. ملیکا در واقع تو افرادی که توی کار هوش مصنوعی متخصص هستن، شرکت تو اون افراد رو استخدام میکنه و معرفیشون میکنه به شرکت‌های دیگه‌ای که به این متخصصین احتیاج دارن، درسته؟ بله درسته، ولی ببخشید من زیاد نفهمیدم که شما چی پرسیدی الان. منظورم اینه که شما آیا متخصصینی که با خودت همکاری میکنن رو به شرکت‌های دیگه هم معرفیشون میکنی که کار هوش مصنوعی انجام میدن؟ بله، مثلا با کلاینتم کار میکنم، مثلا از من میپرسن ما یه دنبال دیتا ساینتیست هستیم یا یه بی پی اف سیلز، ما اینو میخوایم پیدا میکنیم. من باید برم روی لینکدین از اینا هد هانت کنم، ریلیشنشیپ باش مثلا درست کنم، این چیزا. I send them a message and then
اینا پرزنت میکنم، سی وی رزومهشو پرزنت میکنم and that's کارم اینجوریه. بله. ملیکا، برای بیننده هامون من یه 2 جمله فارسی هم بگم. فارسیت عالیه ها، منتها میخوام مطمئن بشم همه بفهمن تو چه نابغه‌ای هستی. ملیکا کاری که میکنه در واقع میره پیدا میکنه نخبه ها رو، استعدادها رو در زمینه هوش مصنوعی. تمام این رزومه‌شون رو جمع میکنه، بعد اینها رو معرفی میکنه به شرکت‌های دیگه. یعنی در واقع یک جور واسط هست بین نخبه ها و شرکت‌های اون چیزی که ما بهش هد هانتر هم میگیم، منتها حالا توی زمینه متخصصان هوش مصنوعی. دقیقاً کاریاب. آفرین. ملیکا به من بگو اصلا چی شد که در اپرنتیس شرکت کردی؟ ببین یکی از فامیلام یعنی کازین من به من گفته که اپلای کنم. او حس میکرد که من برای این برنامه خوبم، چون همیشه من پر تلاش و مستاق هستم. آخه عزیزم. خب مسلماً شرکت کردن توی همچین برنامه چالش‌های خودش هم داره، اما اگه بخوای بزرگترین چالشتو نام ببری اون چی هستش؟ چالش. What is the biggest challenge? اوکی. چالش من ببین اینکه باید ساعت 4 صبح یا اینکه بعضی وقتا ساعت 2 صبح از خواب بیدار شدیم که اوماده شیم، بعد هیچ راهی نداشتیم که مثلا از تلفنمون یا لپتاپی استفاده کنیم. فقط 10 دقیقه در هفته میتونستیم با خانوادهمون صحبت کنیم. تو به هر حال بابا تو بلند پروازی، امبیشسی. ملیکا دنبال خود از یه آدمی که بلند پروازه دیگه ساعت 2 صبح پاشه، 4 صبح پاشه، اینا نباید براش مسئله باشه. اما یه حرف سخت بود خیلی. یه حرف خیلی بزرگی زدی، یعنی یه بولد استیتمنت داشتی و گفتی که اگر لورد شوگر روی من سرمایه گذاری نکنه اشتباه بزرگی کرده. چرا فکر میکنی که شایسته سرمایه گذاری یه همچین تاجر به نام و موفقی هستی؟ یعنی سادهش کنم مثلا چرا باید لورد شوگر بیاد رو کسب و کار شما سرمایه گذاری کنه؟ Why do you think Lord Sugar should invest on your business? ببین چون همیشه من هارد ورکینگ هستم. بعد ببین من 10 سال تو این کار هستم دیگه، recruitment and sales. من همیشه خیلی کار سختی کار کردم از اول. مثلا من اونجوری نیستم که پدرم مادرم من اسپول کردن. like من اونجوری نیستم که مثلا I came from lots of money. میفهمی چی میگم؟ like I've always worked my way up. همینجا بگم ببیننده ها، میگی که پدر مادر در واقع تو رو لوست نکردن، با پول زیادی مثلا نیومدی، بهت از این خانواده‌ای نبودی که بهت پول بدن، خودت رفتی سخت کار کردی، تلاش کردی. حالا اگه بخوای از تجربت از کار کردن با لورد شوگر بگی برامون چی؟ مثلا آدم سختگیریه؟ Is it difficult to work with Lord Sugar? نه ببین لورد شوگر در فکرم همین جوری هست که در تلویزیون میبینی، مستقیم صحبت میکنه ولی منصف هست و به همه فرصت میده که از خودمون دفاع کنیم. ببین سخته دیگه. استراب نمیگیری؟ استرس نمیگیری؟ چرا؟ مثلا میری تو بورد روم oh my god خیلی ببین it's a little bit nerve wracking دیگه، یعنی نروس هم میشی. ولی ببین لورد شوگر خیلی نمیدونم شما اپرنتیس دیدی ولی خیلی جوک میگه، ولی این جوک که میگه ما مثلا راحت‌تر میشیم، ریلکس میشیم یه ذره. ببین تا حالا تجربه‌ای داشتی توی همین مسابقه که در مرز اخراج شدن قرار بگیری؟ یعنی he was about to say you're fired. کی به من؟ یعنی بودین اونجایی که تا مرزش قرار بگیری ولی خب نشده. Have you been in the situation that you were very close? آره دیگه اپیزود که اول که دیدی ویک 1 من تو اون بورد روم بودم، ولی ببین ما تو اتریش بودیم دیگه، ما رفتیم اینسبروک تو اتریش، ولی چون من یه بلیط فروختم من میدونستم من اوکی ام، ولی دیگه خب اولین اپیزود بود که ما تو بورد روم بودیم so it was okay. ملیکا جان منم حالا یه سوال ازت بپرسم، چون خودت میگی که you deserve that Lord Sugar basically he should invest on you. ولی سوالی که من از تو دارم اینه که تو میگی که لورد شوگر حتما باید بیاد تو رو انتخاب بکنه، ولی بین خودمون یواشکی کسی دیگه هم هست که بگی که
این هم خیلی خوبه. Is there anyone else in the group that you say that person is also deserve that attention from Lord Sugar? ببین ما همه دیزرو میکنیم 18 نفر هستیم که تو این برنامه هستیم بعد میشه 80,000 اپلیکیشن اپرنتیس گرفتم از ما آره 80,000 آره so بعد 18 people got picked from this یعنی 18 people این انتخاب کردیم so 80,000 نفر بودین 18 نفر انتخاب یعنی اصلا خیلی سخته ولی تو فکر میکنی همه اون 18 نفر دیگه بهترین ها هستن بله ولی اول که بنده بشن منه چون من ایرانی هستم آخه اتفاقا ملیکا منو بردی یه جای خوبی میخوام ببینم که در صورت برنده شدن چه اتفاقی میفته ببین 250,000 پوند لورد شوگر میریزه تو حساب بیزنسمون که این اینوست کنه بعد من و لورد شوگر 50-50 میشیم پارتنرشیپ میشیم تو ریکروتمنت بیزنس من خیلیه بابا یعنی 250,000 پوند لورد شوگر بهت میده بعد میاد توی تجارت تو یا اون کمپانی که داری 50-50 با تو کار میکنه در واقع شریک تجاریه و یه نکته دیگه هم که فکر می‌کنم خیلی خوب باشه اینه که بچه‌هایی که توی این برنامه شرکت میکنن به واسطه این برنامه هم خودشون هم بیزنسشون پروموت میشه و شناخته شده میشه و اون هم خودش تاثیر داره فکر میکنم و ملیکا حالا جدای بحث حمایت مالی و اون سرمایه‌ای که یه فردی مثل لورد شوگر میاره در کسب و کار تو آیا بهت حمایت‌های دیگه‌ای هم میدن مثلا مشاوره بهت بدن معرفیت کنن به کسان دیگه‌ای که به رشد کسب و کارت کمک کنه ببین این برنامه پلتفرم به ما میده دیگه یعنی مثلا اینستاگرام تیک تاک اینا فالوورمون بیشتر میشه دیگه بعد بیشتر خب ما تو پابلیک آی هستیم بیشتر ریکگنایز میشیم فعلا مطمئن نیستم که چی میشه همیشه آنومه فعلا ولی خب مثلا قبلا اینا که تو اپرنتیس اپلای کردن اینا اینوستمنت گرفتن از یک کسی های دیگه دیگه it gives us the exposure. در واقع به تو کمک میکنن که دیده بشی به خاطر اینکه در تلویزیون هست که برنامه‌ای که دور دنیا دیده میشه اینستاگرام تو مردم شروع میکنن فالو کردن کسای دیگه که سرمایه گذار هستن میتونن بشناسنت ملیکا یه قول به من میدی تو میبری؟ من نمیدونم نه اگه بردی if you win پول بدم نه قربان ببین معلومه که تو کار تجارت و کسب و کاره ها صحبت میکنیم ولی قبل از پول به من قول بده که مهمون ما باشی در استودیو اینجا در لندن you have to come here and be our guest on the set بله شیرینی هم بیاری شیرینی ایرونی بیاری منتها نوخامه‌ای شما نمیخوای شیرینی شما با شیرینی به من بدید خانم شما میبری شما باید شیرینی بدی بنده شیرینی بدم شما برد 250,000 پوند Okay, I'll bring you some chocolate برات میدم. I'll give you some chocolates. باش خیلی دست شما در دهن از ترکیه باقلوا بیار برامون. ملیکا راست میگی. ببینم ما ایرانی‌ها یه چیز هم ازت این آخر بپرسم ما ایرانی‌ها از هر فرصتی تقریبا استفاده میکنیم که فرهنگ خودمون و ایرانی بودن خودمون رو معرفی کنیم به کسانی که غیر ایرانی هن. من میخوام ببینم توی این مسابقه برات فرصتی پیش اومد که راجع به ایرانی بودن حرف بزنی یا اون بخش از کالچر یا فرهنگمون مثلا بخوای معرفیش کنی قرمه سبزی مثلا ببین منظورتون نفهمیدم زیاد چی گفتی Did you have the chance basically we Iranians always try to talk about our culture when we are among other people did you have a chance to actually do that and what did you introduce from Iranian culture to others ببین من خیلی کالچر ایرانی دوست دارم من اینجا هم به دنیا آمدم هم بزرگ شدم تو انگلیس ولی پدرم مادرم ایرانی هستن من خیلی ایران دوست دارم مثلا من چند بار رفتم ایران من غذای ایرانی دوست دارم آهنگ ایرانی دوست دارم خیلی دوست ایرانی دارم کیه ایرانی who is your favorite singer
حالا سوال قبلی ببین من آهنگ بندری دوست دارم honestly I'm a bit old school مثلا مرتضی دوست دارم موین دوست دارم منصور دوست دارم اندی I love the old school stuff مثلا آهنگ not this new stuff مثلا این new stuff که اصلا دوست ندارم. ملیکا بذار یه چیزی بهت بگم که معلومه واقعا ایران رو دوست داری و خودت رو ایرانی میدونی. میتونم بگم که اون تنها سوالی که با یه فارسی بسیار درست و با اون شوق صحبت کردی راجع بهش همین قسمتی که مربوط به ایرانی بودنت میشد. برات آرزوی موفقیت میکنیم و بی‌صبرانه در انتظارتیم که و با شکلات و با شیرینی و شربت مسابقه رو ببری، به عنوان یک ایرانی باعث بشی که نام ایران و ایرانی ها بدرخشه و بعد در اینجا مهمان ما باشی. واقعا برات آرزوی موفقیت. مرسی ملیکا جان. تشکر. تولدت هم مبارک، عید شما هم مبارک. موفق باشید. همین خطو مرسی. همین خطو بگیریم بریم سراغ خبر. یه جوری سری رفتی گفتش برو نمیشه. بعد از اینکه یاشار سلطانی افشا کرد که 61 تن طلای وارد شده به ایران گم شده و از طرف بانک مرکزی وارد شده بود در طول یک سال اخیر گم شده و سرنوشت این طلاها در ابهامه، بانک مرکزی جمهوری اسلامی تکذیبیه‌ای صادر کرد و اعلام کرد که شکایتی هم علیه یاشار سلطانی در مراجع قضایی مطرح کرده. همزمان قوه قضایی هم اومد یه ادعا کرد که یاشار سلطانی رو خواستن به دادسرای فرهنگ و رسانه و به ایشون گفتن که مدارک بده، مستندات خودت ارائه بده و او هیچ مستنداتی ارائه نداده به این دادسرا. اما خود آقای سلطانی در کانال تلگرامش اومده گفته که تکذیبیه بانک مرکزی که اصلا خودش پر از ابهام، هیچ توضیحی در مورد این طلاها نداده، فقط گفتن که من یه محکومیت قبلی داشتم، به محکومیت من اشاره کردن. از اونور گفتن که اون صحبتی هم که اطلاعیه هم که رسانه قوه قضاییه منتشر کرده اون هم خلاف واقعه، برای اینکه آقای سلطانی خودش میگه من کلیه مستنداتی که داشتم بر اساس گزارش‌های بانک مرکزی و مرکز آمار و گمرک و سامانه مبادلات ارزی کشور رو دادم به معاون دادستان دادگستری. اما اصل ماجرا چی بوده؟ 2 روز پیش یاشار سلطانی در سایت خودش و در کانال تلگرامی خودش مطلبی رو منتشر میکنه با عنوان گم شدن 61,000 تن طلای وارداتی و اشاره میکنه که آمارهای رسمی گمرک و مرکز مبادله ایران نشون میده که در 10 ماهه نخست سال 1403 جمهوری اسلامی بیش از 81,000 کیلوگرم طلا وارد کرده به کشور و از این مقدار طلا فقط 20,088 کیلوگرمش رو در قالب شمش و سکه در بازار عرضه کرده. به این ترتیب 61,500 کیلوگرم طلا در جای خارج از چرخه بازار ناپدید شده. یه موضوع دیگه‌ای که یاشار سلطانی داره بهش اشاره میکنه اختلاف قیمتیه که طلا رو وارد کردن با طلایی که فروخته دولت. طلا رو با نرخ ارز 28,500 تومان وارد کردن، یعنی اینکه این طلایی که وارد شده برای هر کیلوش 2 میلیارد و 172 میلیون تومان پول داده دولت. اما توی حراج برای سکه ها و شمش در حراجی مرکز مبادله با هر کیلویی 8 میلیارد و 700 میلیون تومان فروش داشتن. سکه رو هم تو بازار 6 میلیارد و 750 میلیون تومان به ازای هر کیلو به مردم فروختن. این حباب قیمتی نه تنها مردم رو تحت فشار گذاشته، بلکه بانک مرکزی، نهادی که باید بیاد بازار رو کنترل کنه، قیمت‌ها رو کنترل بکنه، خودش با این حباب سازی برای سکه و برای طلا اومده ازش سوداندوزی کرده. چیزی که بانک مرکزی سودی که به دست آورده در این 10 ماه از فروش همین سکه و شمش طلا بالغ بر 5 تا 6 هزار میلیارد تومان بوده. چیزی که آقای سلطانی داره در موردش صحبت میکنه. تو همین دوره هم گفتن که سکه بیش از 2 برابر شده و حباب اون از 15.5% به 16.8% رسیده. سیاست‌های دولت پزشکیان در زمینه طلا باعث شده که واقعا وضعیت بازار یه بازار آشفته‌ای رو به دست بیاره. اما
مهمترین نکته اینه که سرنوشت این طلاها پس چی شده؟ اینا کجاست؟ این طلاها رو کی کدوم نهاد داره نگهداری میکنه؟ اصلا خود دست خود دولته؟ آیا جای دیگه ای هزینه کردن؟ برای همین ما برای اینکه بتونیم سناریوهای مختلف اینکه این طلاها الان کجا هستن رو بررسی کنیم دعوت کردیم از وحید بهمن، تحلیلگر سیاسی که همراه ما باشه. و درود بر شما آقای بهمن. نمیدونم چقدر از خبر رو شما شنیدین، اما شما تحلیلتون در مورد سناریوهایی که این طلاها الان کجاست چیست؟ درود بر شما، سپاس از دعوتتون. در میان صحبت‌های شما نکته مهمی بود، کسری بودجه شدیدی که دولت جمهوری اسلامی باش روبرو شده به دلیل بحث‌های مختلف. عدم توانایی در صادرات نفت باعث شده که به روشنی دست در جیب مردم بکنه و این دست در جیب مردم کردن اثرات تورمی وحشتناکی در پی خواهد داشت. نمونهش رو در همین موضوع طلایی که خودشون با دلار 28500 تومانی وارد کردن و به نرخ بازار آزاد مملکت فروختن تا اصطلاحاً یک سود کلانی رو برای دولت رقم بزنن مشهوده. آن چیزی که مشخص واردات باید بلافاصله به بازار عرضه بشه، یک مصوبه‌ای هم اصلا برای این وجود داره، یعنی طلاهای وارداتی که با مسئولیت بانک مرکزی انجام میشه باید به بازار عرضه بشه. شاهد این هستیم که 61,000 کیلوگرم یا به عبارتی 61 تن طلا هنوز وارد بازار نشده. حدسایی میشه زد به طور مثال به احتمال زیاد سپاه پشت این موضوع باشه یا حتی عواملی از خود جمهوری اسلامی، کله گنده هایی که اینها رو احتکار کردن و برای سود بیشتر حتی تأمین این کسری بودجه نگه داشتن. آن چیزی که روشن گزارش‌های یاشار سلطانی هیچ چیز مخفی از بابت نمیدونم سندی که درز کرده باشه و اینها نیست، اصولاً استناد به مسائلی که تماماً به شکل عمومی در اختیار همه هستند. جناب سلطانی فقط اومده اینا رو کنار هم چیده، به طور مثال اسناد گمرک رو، آمار گمرک رو بررسی کرده، گفته 81,000 تن 81 تن یا 81,000 کیلوگرم واردات داشتیم و فقط 20,000 کیلوگرم یا 20 تن ارائه شده در قالب حراجی ها و چیز پنهانی نیست. اینها بدونه چون موازی کاری میکنن حواسشون نبوده، چون این گافی دارن و در هم گزارش خبرگزاری میزان قوه قضاییه و هم در اعلامیه بانک مرکزی میبینیم که هیچ توضیحی وجود نداره، فقط فرافکنی کردن که نشان میده سخن درسته و احتمالاً نهادهایی بمانند سپاه، بمانند برخی از عوامل خود جمهوری اسلامی، لابی هایی که دارن، مافیایی که دارن، اینها رو احتکار کردن، نگه داشتن برای روزهای سختشون. اگر مشکل بودجه از این هم بحرانی تر بشه که شروع شده، دیروز پزشکیان اعلام کرد که عملا دیگر توانایی فروش نفت قاچاقی رو هم نداریم، احتمالا میخوان باز در دست در جیب مردم بکنن و اینها رو نگه داشتن تا به مرور بفروشن با قیمت‌های چند برابر چیزی که خریدن و بتونن کسری بودجهشون رو تامین کنن. اما مسئله اینه که این دست در جیب مردم کردن بسیار بسیار اثرات شدید تورمی خواهد داشت و باعث افزایش قیمت خواهد شد در بهار و اوایل تابستانی که پیش رو داریم. آقای بهمن، من داشتم حالا در نقدای یه سری از افراد رو هم میخوندم، تحلیل یه سری از افراد رو میخوندم، برخی اشاره کرده بودم به این که حالا در اسرائیل خب میبینیم آمریکایی کمک تسلیحاتی خیلی بزرگ کرده، آقای نتانیاهو میاد تشکر میکنه از آقای ترامپ. تحولات منطقه هم خب الان در حال حاضر بر علیه جمهوری اسلامی. آیا فکر می‌کنید مثلا همین گم شدن این طلاها یا ناپدید شدنش یا حالا به قول معروف ذخیره‌اش در جای دیگه نشونه ای از مثلا پشت پرده خود جمهوری اسلامی فهمیده که خیلی اوضاعش خرابتر از اون چیزی که حتی فکر می‌کرده؟ بدون شک چون ببینیم بحث حساب‌های آشکار به جز حالا سوئیس که ذره توی موضوع اعلام بعد حساب‌های موجود احتیاط‌های لازم رو داره، خیلی روشن قابل ردیابیه و اینها به شکل طلا میتونن این برای روز مبادای خودشون موضوع رو داشته باشن. کاملا درسته، ما آگاه هستیم که دارن یک قمار بزرگی میکنن. گزارش آژانس نشون داده که اینها غنیسازی بالای 60% داشتن، ذخیره چند صد کیلویی داشتن که شاید هوس ساخت بمب اتم در سر دارن و به نوعی یک قمار پایانی دارن میکنن، یا میمونن یا حذف خواهند شد. این رو خودشون هم بهتر میدونن. این رد کردن مذاکره هم در همین راستاست، چون پیش شرط‌های آمریکا طوریه که اصلا پذیرش هر کدام از این پیش شرط‌ها یعنی روی هوا رفتن جمهوری اسلامی
به مانند گذشتن از برنامه هسته‌ای، به مانند پایان دادن به برنامه‌های موشکی، به مانند به رسمیت شناختن اسرائیل، به مانند قلع و قم کردن گروه‌های تروریستی و عدم حمایت از اونها، اینها همه در شکل کلی و حتی موردی هم اگر جمهوری اسلامی بخواد هر کدوم رو بپذیره یعنی پایان کار جمهوری اسلامی. این تحلیل هم کاملا میتونه درست باشه که نگه داشتن برای خودشون، حتی اگر هم برای تامین حقوق دستگاه سرکوبشون هم بخوایم در نظر بگیریم، اصلا بعید نیست که به شکل طلای کنار گذاشتن، انبار کردن برای روز مبادا، روزی که برای اینها روز صفر خواهد بود. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. وحید بهمن، تحلیلگر سیاسی. بله، اوضاع خوبی نیست برای جمهوری اسلامی و واقعا نمیدونم، شاید هم بیان و روشن کنن که این طلاها دست کیه، کجاست و چجوری دارن نگه میدارن. علی، حالا من یه خبر دیگه دیدم امروز که یه مطلبی رو جدید در رویترز در واقع منتشر شده بود و در اون گفته شده بود که چند مقام ارشد نظامی روس در سال گذشته به ایران اومدن. بر اساس مدارکی که از پرواز اونها در این مطلب منتشر شده، این مقامات 7 نفر بودن، در 2 نوبت به ایران اومدن، 24 اپریل و 17 سپتامبر از مسکو به تهران سفر کردند. اینها مقامات ارشد نظامی روس بودن، از جمله بینشون 2 تا سرهنگ، 2 تا سرهنگ 2 بودن که متخصص سامانه پدافندی، توپخانه و توسعه تسلیحات پیشرفته بودن. یه مقام وزارت دفاع ایران به رویترز گفته که در واقع این کارشناسای روس اومدن ایران، سایت‌های تولید موشک ایران رو دیدن و از 2 تأسیسات زیرزمینی هم بازدید کردن. یه مقام غربی هم دوباره به رویترز گفته که این متخصصا به یه پایگاه موشکی ایران در نزدیکی بندر امیرآباد در سواحل دریای خزر رفتن. رویترز با افرادی که گفته شده حالا این کارشناسا تماس گرفته، یه عدهشون که اصلا تماس رو جواب ندادن، یه عده دیگه‌شون هم منکر شدن. خب بر اساس یه کار روزنامه‌نگاری، رویترز سعی کرده با وزارت دفاع، وزارت امور خارجه و سپاه هم تماس بگیره. جواب نمیدن. اونا هم که کلا خب طبیعت جواب داخلی‌ها هم نمیدن. دقیقاً اونا هم که کلا جواب ندادن. اما خب ما میدونیم که یه در واقع پیمان نظامی 20 ساله بین ایران و روسیه بسته شده و دیدیم هم که خب اونها با هم همکاری میکنن. در جنگ اوکراین هم نشونه‌هاش رو بیشتر اینوری بوده تا اونوری. یعنی مثلا اینا پهپاد دادن، اینا موشک دادن، ولی از اون مثلا قرار بوده سخو بدن، هیچی. از اون قرار بوده تسلیحات دیگه بدن، هیچی. بله. و خب اینو ما دیدیم که یه همچین اتفاقی افتاده بوده. درست همزمان امروز سخنگوی دولت در تهران اما تأکید کرده بر اینکه ما با آمریکا مذاکره نمی‌کنیم و مذاکره در کار نخواهد بود. بریم ویدیوشو ببینیم با هم. مذاکره یک امر ارادی است و طبیعتاً وادار کردنی نیست. مذاکره یک امری است که فرد باید بخواهد و وارد مذاکره بشه. فشار حداکثری هم قبلا آزموده شده در شرایط سخت‌تری که ما با کرونا هم همزمان شده بود. این شرایطمون تجربهش رو داشتیم و دیدیم که فشار حداکثری نمیگیم اذیت نمیکنه، اذیت میکنه، ولی ما حاضر نیستیم که آنچه را که ملت اوکراین در مورد توهین به رئیس جمهورشون شاهد بودن، ما هم شاهد یه همچین وضعیتی باشیم. لذا مذاکره امری است ارادی و طبیعتاً رویکرد ما رویکرد مذاکره است، به شرط اینکه عزتمندانه باشه. به نظر میرسه که خیلی دیگه متکی شدن به روسیه، خیلی چسبوندن خودشون در جمهوری اسلامی به روسیه، واسه اینکه مثلا اینطوری بگن که ما میتونیم با روسیه و با چین جلوی آمریکا وایسیم و نیازی هم نداریم، هیچ تأثیری نداره. دقیقاً. علی، برای اینکه بدونیم که دقیقاً این تلاش برای وابسته موندن به روسیه چه ثمراتی میتونه برای ایران داشته باشه، من امشب خواهش کردم از آقای نجات بهرامی که همراه ما بشن، تحلیلگر سیاسی، که ما بتونیم بیشتر در این رابطه بدونیم. درود بر شما آقای نجات بهرامی. درود بر شما و بینندگان عزیزتون، در خدمتتون هستم. ممنون. به نظر میرسه که جمهوری اسلامی تلاش داره تمام تخم مرغ‌هاش رو در سبد روسیه نگه داره. با توجه به اینکه حالا یه مذاکراتی هست بین روسیه و آمریکا، به نظر شما میرسه که آیا مسکو پشت تهران کماکان میایسته؟
در نهایت چیزی که شما از رویتر نقل کردید و جزئیاتی از اون رو برای بینندگان گفتید، خب کاملا مشخص میکنه که یک همکاری فنی و بسیار سطحی بین جمهوری اسلامی و روسیه در موضوع موشک‌های ضد هوایی یا مثلا S-300ها و یا برخی از سامانه‌های پدافندی وجود داره و اینها یک کارهای فنی هستش که طبیعتاً یک همکاری‌هایی رو میطلبه که بین دو کشور برقرار بمونه، اما در صورت یعنی در سطح استراتژیک اصلاً به این شکلی نیست که جمهوری اسلامی امید بسته. واقعیت اینه که در خود جمهوری اسلامی هم بسیاری از مقامات، مخصوصاً مقامات میانی‌تر، در ماه‌های گذشته و مخصوصا بعد از سقوط بشار اسد به این مسئله اشاره کردن که روسیه شریک قابل اطمینانی برای جمهوری اسلامی نیست. حتی کسانی مثل علی مطهری یا رئیس پیشین کمیسیون امنیت ملی مجلس فلاحت پیشه بارها این رو گفته که روسیه در بزنگاه‌ها پشت جمهوری اسلامی رو خالی میکنه. از این گذشته ما اگر همکاری رو استراتژیک و کلان بدونیم، خب طبیعتا روسیه نمیاد اگر مایل به یک همکاری کلان و استراتژیک است مثلا S-400 رو به رقبای منطقه ایران بده ولی به جمهوری اسلامی هنوز این رو نده، و یا مثلا سخوها رو در نهایت با تأخیر یا در نهایت هم شونه خالی کنه و به جمهوری اسلامی نده. اینا نشون میده واقعا جمهوری اسلامی همچنان یک کارت بازی کم اهمیت برای سران روسیه است و در نهایت هم روسیه پشت جمهوری اسلامی رو خالی میکنه و شواهد و نشانه‌هاش هم هر در روزهای گذشته ما مشاهده کردیم. این که قرار بر سر اوکراین آتش‌بسی با فشار امریکا برقرار بشه و هنوز هیچی نشده، روس‌ها فشارشون رو بر جمهوری اسلامی اضافه کردن که ما می‌خوایم یک بازی جدیدی رو ترسیم کنیم و شما هم به پیروی از ما نباید این بازی رو به هم بزنید ولو اینکه خلاف منافع شما باشه. جناب بهرامی، جمهوری اسلامی هم خب خودش احتمالاً این رو میدونه، پس پشتش به چی گرمه که کماکان میگه مذاکره نمیکنه؟ واقعیت اینه که جمهوری اسلامی در یک دوراهی، در یک برزخی گیر کرده که هیچ چاره‌ای نداره. اگر ما تصور کنیم که جمهوری اسلامی به خاطر فشار ترامپ و با این پیش شرط‌ها و این محدودیت‌هایی که امریکا برای مذاکره قائل هست بخواد مذاکره کنه، اصولاً دچار یک بنبست داخلی میشه. اصولاً کلیت جمهوری اسلامی، فلسفه جمهوری اسلامی زیر سوال میره، مخصوصاً اینکه ما نباید فراموش کنیم یک حکومت ایدئولوژیکی که نه تنها سالها بلکه دهه‌ها تولید محتوا کرده راجع به این که ما نباید تسلیم بشیم، ما باید اون استراتژی خودمون، اون چارچوب‌های سیاست خارجیمون رو بر آمریکا ستیزی، غرب ستیزی و نزدیک شدن به محور شرق بنیانگذاری کنیم. ناگهان بیاد هم موضوع هسته‌ای رو مثلا شبیه لیبی و قذافی کاملا واگذار کنه و هم حتی از موضوع موشک‌های بالستیک عقب نشینی کنه و بعد هم بحث صلح خاورمیانه توی شروطی هست و موارد مورد نظر ترامپ هست که جمهوری اسلامی نه تنها اخلال ایجاد نکنه بلکه خودش بپیونده و تایید کنه. اینا چیزیه که خامنه‌ای حداقل در زمان حیاتش اجازه نمیده این اتفاق در زمان حیات خامنه‌ای بیفته، مگر اینکه شاهد اتفاقات دیگه‌ای بیفتیم. به نظر من الان جمهوری اسلامی جنگ و حتی خطر سرنگونی رو انتخاب کرده به چنین مذاکره‌ای با ترامپ که به معنی بالا بردن پرچم سفید و واگذاری همه امتیازهاست. بله، سپاس از شما آقای نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی که امشب همراه ما بودید. خیلی نکات جالبی بود. اصلا وقت نداریم، باید بریم با امید و علی حمید همراه بشیم. خیلی سپاسگزارم ازتون رفقا. وحید بهمن عزیز دوست داشتنی و آقای نجات که ما پیوستن، از همینجا درود ویژه میفرستم به این دو عزیزمون. رفقا میخوایم در رابطه با ماه رمضان، تقارنش با نوروز و اینکه نظارت حکومتی در ماه رمضان چطور داره پیگیری میشه، ادامه بحث دیشب اون هستش. در این راستا منتظر تماس‌های پرمهر شما رفقا خواهیم بود. شماره تماس برنامه 2044 204 61 20 992 است. میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه بیایید. این QR کد هم اگر اسکن کنید که میدونید چه اتفاقی میفته. در خدمتیم. علی آقا، من رفتم یه تحقیقی داشتم میکردم ببینم خود پیامبر زمانی که بوده کسی رو برای روزخواری تنبیه میکرده یا اذیت میکرده.
دیدم که نوشته در منابع اسلامی و روایات تاریخی هیچ گزارشی مبنی بر اینکه پیامبر اسلام کسی را به دلیل روزخواری در ماه رمضان مجازات یا تعذیب کرده باشد وجود ندارد. روش پیامبر در مواجهه با افراد مبتنی بر آموزش، توصیه، تبیین احکام و نصیحت بود، نه مجازات‌های سختگیرانه. این منبعش کجاست؟ چت جی پی تی. اینو دیگه من گشتم پیدا که از منابع اسلامی برام در آورده. چت جی پی تی عزیز کمک کرده و منم این ور گشتم نگاه کردم دیدم هیچ نه. یه سوره از یه آیه هم از قرآن برام من آورده، ان الله تصدق علیکم بفطر و یه هم چیزایی قبولا اون صدقته، که میگه خداوند به شما اجازه داده است که روزه نگیرید، پس این هدیه الهی رو بپذیرید. اینو کی میگه؟ موقعی که توی جنگی بوده میره میبینه یه سری از افرادش دارن روزه خواری میکنن و پیامبر این حرف رو بهشون میزنه، صدقه‌شو بدید، پولشو بدید. باشه. به ماجرا اینه که حالا تو کلا دین مبین اسلام مثل گربه مرتضی علیه، هر جوری پرتش کنی یه جوری چهار دست پا میاد پایین و یه جوری یه راه دیگه. یعنی تو میتونی یه آخوند همزمان پیدا کنی که برعکس همینو میگه که برات نمونه میاره که پیامبر دقیقاً مشکل من گردن 40 تا رو زد و نمیتونی هم بگی نه اینا دین واقعی نیست، اون اسلام واقعی همین. علی آقا ببین الان مثلا توی قرن 21 اصلا ول کن اصلا به ما چه، اصلا پیامبرشون چیکار میکرد؟ اون که 100%. خب تو کی میدونی؟ من خودم اصلا باور همون ندارم. دیگه. نه آدم دینداریم، نه وقتی خدا باورم، من خدا ناباورم. وارد گفتمان اونا میشیم که لیلی بلالاشون بذاریم که حالا پیامبرتون هم این کارو میکنه. ولی میخوام بگم شمایی که داری دین اسلام رو، سنگ اسلام رو به سینه میزنی و میگی این حکم خداونده، نه در قرآن چیزی گفته، نه پیامبری که تو داری ازش تبعیت میکنی یه همچین حرفی زده. پس چطور میشه در کشورهای اسلامی یکی میشه جمهوری اسلامی سختگیرانه، یکی میشه سومالی حتی اعدام میکنن، یکی مثلا میشه ترکیه میگه آقا راحت به هر جور میخوای این اسلام دقیقاً کجاش درسته؟ کی الان مسلمانه؟ یعنی حتی اون پیامبر هم تو میتونی بری منابع دیگه‌ای بیاری، مثلا نمیدونم ابن تیمیه. خب یکی از ابن تیمیه آره یه آخونده بزن، خب یکی از آخوندهای تندروی خیلی برای اهل سنت هم مهمه و اینا، مثلا اون احتمالاً یه روایت دیگه داره که اتفاقا باید شلاق زد. ماشاءالله قدم خوشگل بود علی آقا. این نقاشی. آره خب مثلا میگم حالا یا به هر جوری میتونی یه آخوندی پیدا کنی که خلاف همین رو میگه. این بله. لا اکراه فی الدینشونه. ولی خب همین رو میخوام میگم اگه بحثای فرعی رو هم نخوایم دنبال کنیم، اصل دین رو یعنی قرآن و پیغمبر، اصلا یه همچین بحثی توش نیست. چرا هست؟ اونم هست. آره. برای اون بشکاف قضیه رو. شاید من تحقیقاتم ناقص بوده. آقا توی قرن 21 اصلا دیگه واقعا مهم نیست که پیامبرشون چیکار میکرده چیکار نمیکرده. ماجرا اینه دوست داری شما روزه بگیر، برو تو خونت نمازتو بخون، روزت هم واسه خودت بگی، کسی هم مزاحمت نمیشه. این عصر در واقع جدیدیه که همه زندگی میکنن. حق هم نداری به دیگران در واقع توی امور دیگران دخالت کنی. نگاه انسانیشه. نه این نگاه اتفاقا اجتماعیشه توی زندگی. یعنی حقوق انسانی میگه شما تو کار کسی مداخله نکن، باورهای خودت به کسی تحمیل نکن. این بیسیک قضیه است. ولی وقتی میایم وارد حکومت اسلامی میشیم که میخواد مبانی اسلام رو به زور فرو کنه تو شهروندا، من فکر کنم اینجا دیگه باید با زبون خودشون یکم صحبت کنیم. نه دیگه الان از اون مرحله‌ای که به زبون خودشون حرف بزنیم گذشتیم، مدت‌هاست گذشتیم. و دیگه مردم واقعا کسی حوصله نداره که بهش بگه ببین تو پیامبرت هم مثلا امام علی هم این کارو نمی‌کرد. خب دیگه اینا گذشته، خیلی مدارا شد، مردم واقعا تحملشون کردن. الان دیگه به این مرحله نیست. الان خود مردم اگه کسی بیاد و تذکر بده، خود مردم تحمل نمیکنن. یعنی بله. و حالا دیروز صحبت میکنم من با یکی از دوستام که صحبت میکردم، میگم مثلا دیگه کسی به ندرت میتونی پیدا کنی که مثلا روزه دار باشه. مردم خیلی اصلا دیگه به اینها. که بچه دیروز زنگ زد گفتم تو محل کارم چند نفر هستیم هیچ روزه نیستیم. آره نمیگیرن دیگه. قبلا مثلا اون دوره‌ای که من بودم توی ایران، مثلا چون 12-13 سال پیش، شاید میتونست بگی 25% 30% جامعه رو میدید تو ماه رمضان روزه گرفته. ولی الان دیگه اونجوری نیست، نمیتونی ببینی، به ندرت آدما در واقع روزه دارن. بله خیلی احمد ابن عبدالحلیم ابن تیمه هرانی، معروف ابن تیمه، عالم الهیات، حدیث و فقه هستش. حالا بیشتر دربارش متشکرم که معرفی کردید. بریم سراغ تماس‌های پرمهر شما رفقا. فریدون بهمون زنگ زده از لرستان. فریدون عزیز درود بر تو، رو خط هستی. درود امید جان، صدا منو داری؟ بله رفیق، رسا در خدمتیم. الان دیگه ندارم، الان نه رسا نه نارسا، به هیچ شکلی ندارم. تماس پرید، تماسامون قطع شد همه. حالا صبر می‌کنیم تا دوستان تماس بگیرن و در این بار اگه وقت داری من یه نکته بگم قبل اینکه دوباره بری توی این آخونده، حالا یه آخونده دیگه پیدا کنیم. ما تو آخوندا نمیریم والا، اینا تو ما داریم سعی می‌کنیم درشون بیاریم.
یه نکته آخر میخواستم بگم که چون یادم میره جلوتر بریم و دوستانم زنگ میزنن راجع به این سخنگوی دولت. یه نکته‌ای که الان پیش اومده، این دولت پزشکیان خودش تو توییتر یه نکته‌ای در واقع حرفی زد که نوشته بود که آموزش به زبان مادری ما داریم دنبال میکنیم. این آموزش به زبان مادری از اون نکته‌هاییه، قبیله گرایی و اینا. آره تازه نه، اون آموزش زبان مادری ما میگیم قبیله. آموزش به زبان مادری خود تجزیه طلبیه. آموزش به زبان مادری یعنی که بچه معلم بیاد سر کلاس مثلا در استان کردستان، ما اصلا استان ما میاد خب توی شهر ما و در واقع صحبت چیز رو انجام میده، میاد درباره عربی صحبت میده، عربی درس خب فقط عربی درس بده و دیگه هیچی زبان رسمی و ملی ایران که زبان فارسی کسی یاد نگیره. یعنی این میتونن که زبون در واقع دیگری رو مطرح کنن. من یه اتفاقی هم داره میفته مثل این که نه هیچ اتفاقی نیست. یکی از بچه‌ها سینمال مولای متقیان رو یاد کرده، داره میاد زیر میز سیمی رو جابجا کنه. فکر کنم منم از این فرصت استفاده کنم بگم من لپتاپم داره خاموش شده، یه چارجر رو من برسونن ممنونشون میشم. پس حرفمو من ادامه میدم. بله خب به هر حال این موضوع خطرناکیه، خطرناک برای آینده و امنیت ایران خطرناکه و این پزشکیان در واقع این رو مطرح کرده چند روز پیش. دیروز همین بخشی که بچهای اتاق خبر هم مطرح گذاشته بودن توی حالا موضوع خبرشون، این خانومه که حرف میزد همین سخنگوی دولت پزشکیان که شبیه زن نقی معمولیه، اسمش یادم رفت، این دوباره تو همین صحبت از آموزش به زبان مادری کرد که ما دنبال میکنیم و این خیلی موضوع ببین امید، موضوع اینه که این آموزش به زبان مادری و این ترم در واقع خیلی خطرناک رو حتی تجزیه طلبان قدیمی و شناخته شده که ما اینجا خارج از کشور باهاشون هی دعوا داریم، حتی اونا هم اینجوری حرف نمیزنن راجبش. یعنی اونا هم همچین اعتماد به نفسی ندارن که این خاص رو بیان مطرح کنن. بعد این آدم‌های بیشعور تو حکومتن و توی دولتن و اینا هر روز دارن حرف میزنن. خیلی خطرناکه برای آینده ایران، برای امنیت ملی ایران، برای منافع ملی ایران که همچین انسان‌های ضد ایرانی بیشعوری توی حکومتن و هر روز از این حرفا میزنن. آموزش زبان مادری تو میتونی من خب اگه دوست دارم زبان مادریم رو، زبان پدریم رو یاد بگیرم، خب امکانش باید باشه که من برم یاد بگیرم. این حق هر کسیه. برای اینکه تو زبان رسمی ایران رو توی استانی که من هستم و که توش همه ایرانی‌ها هستن یه زبون در واقع زبون رسمی اونجا نباشه، زبون فارسی اونجا نباشه و اون همه بچه‌ها با اون یاد نگیرن، این خطرناکه. اون برای در واقع اینکه این انسجام و در واقع انسجام اجتماعی اونجا رو به هم میزنه. بله خیلی ازت ممنونم. به نکته خیلی خوبی اشاره کردی. لابلای گفتاد همینجوری صحبت می‌کنیم، من فکرم دوباره رفت اون ایران دهه 50 که چقدر به این مسائل اهمیت میدادن. یک پارچگی کشور، اقتدار ملی، عزت شهروندا، وجهه جهانی، اینی که مردم با هم همه رفیق باشن، حال کنن، تو رفاه باشن و اصلا هیچ نشانی از اینا نیست. خودشون داره تفرقات دامن میزنن. خود حکومت که الان داره دامن میزنه، رسانه‌های خارجی عربستان اومده پول داده کلا تبلیغ کنه همین. شما مثلا چه میدونم یه تاکسی تصادف میکنه تو کرج، خب مثلا یکی کشته میشه، سریع این رسانه میزنه مثلا شهروند کرد کرجی. آخه چه اهمیتی داره یارو کرد آره دیگه شهروند تو کرج این اتفاق افتاده. این رسانه هایی که این عربستان، حتی بریتانیا، این دولت انگلیس، رسانه دولت انگلیس یا صدای آمریکا و اینها هی به این دامن میزنن. نهادهای حقوق بشری رو همین گروه‌های تجزیه طلب چنبره زدن، پول بیامفت از دولت آمریکا و نمیدونم دولت انگلیس و دولت هلند میگیرن و خب این همه اینا کمک کرده به این دامن بزنن. جمهوری اسلامی هم الان میدونه سالهای آخرشه، جایی نداره، ماهای آخرشه، شاید واقعا ماهای آخرشه و برای موندن میدونی که هر کاری میخواد بکنه، حتی به قیمت در واقع میدون دادن به تجزیه طلبا. این حرفایی هم که این بیشورا میزنن در راستای همونه دیگه، چیزی ندارن ارائه بدن. توی بحث اقتصادی فاجعه بار بودند، بیکفایت، همشون دوز، فاسد و تنها چیزی معیشت مردم هیچ و الان تنها چیزی که میتونن یه ذره روش مانور بدن همیناست دیگه، به یه مش قبیله گرای، قوم گرای، نمیدونم متعصب به میدون بدن و این بحثا رو بالا بیارن. رسانه عربستان و انگلیس هم کمکشون میکنه.
علی آقا احساس میکنم پس جمله هات 3-4 تا واژه آبدار میخواستی بذاری ولی خیشتنداری کردی گویا. پخش زنده. بله دوستان جای خالی رو واژه‌های مناسب خودتون پر کنید. بریم سراغ ما شماره تماسمون دوستان دگرگون شد. 2044 118 32 40 969. بله این QR کد اسکن کنید، شماره بروز شده میاد روی نمایشگر تلفنتون. بریم ساری علی آقا با یا آقایی صحبت کنیم. فامیلیشون رو گفتم، فامیلیشون رو نمیگم. دوست عزیز درود، روی خط برنامه هستین. الو درود به شما قربان، رو خطید. سلام بر شما. قربونتون برم. آیه شهروند انگار با بیسیم داشتیم صحبت میکردیم با هم، من قطع کردم. شما که دوباره شماره گیری کنید سپاسگزار میشم ازتون. سری بزنیم به ترکیه با سامان صحبت کنیم. سامان جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام، خسته نباشید. به روی ماهت، سپاسگزارم. علی آقای حمید و همه عزیزان مخلصیم. امید جان من یه مطلبی می‌خواستم بگم اتفاقا در مورد همین بحثی که بگیم. من میگم که ببینید اسلام یه باگ بسیار بزرگی که داره اینه که میدونید همیشه اومده تعریف کرده، گفته که خب مثلا تو همه ادیان هم ما داریم که میان مثلا میگن که شما مثلا دزدی نکنید، جنایت نکنید، قتل نکنید، فلان نکنید. اسلام میگه همه این کارا رو نکنید، منتها با کافر میتونید شما هر کاری که دلتون میخواد بکنید. بله. این حالا باگش چیه؟ باگش اینجاست که میگه که یه چارچوب مشخصی تعریف نکرده که این کافره که مثلا مشخصاتی داره. برای همین شما بگوید هر کسی مثلا اون کافر رو از دید خودش تعریف کنه. مثلا توی آخوندهای ما یه مدل تعریف میکنن، بعد مثلا میبینیم ابوبکر بغدادی هم یه مدل تعریف میکنه برای خودش، بعد مثلا مسلمانای ترکیه یه مدل کافر رو تعریف میکنن. برای همین من سامان برای همین آغازه برای من مستقیم رفتم سراغ قرآن و خود پیامبر ببینم اون چی گفته، که دیدم مثلا این حرفا نیستش چی. میگم چی چارچوب مشخصی نداره. برای همون دیگه در تکمیل صحبت‌های تو سامان بزرگترین باگ اسلامی اینه که توش میگن لا اکراه فی الدین، بعد از اون ور به زور شمشیر دینشون رو صادر کردن. این به نظرم بزرگترین و عیان‌ترین باگه. تو خودمونم مثلا میگه اشداء علی الکفار، تو قرآن گفته. خب اشداء علی الکفار، یعنی با کفار به شدت برخورد. خب همینو تو میتونه به تو فقط یه کافیه لیبل کافر به تو بزنه دیگه، بعد با شدت با هم برخورد. دیگه حالا به استناد به اون دیگه فکر نمیکنن که حالا اینو نگفته ولی اونجا گفته شدت به خرج بده. بله بریم تهران با کوروش صحبت کنیم. کوروش درود بر تو، رو خطی. الو سلام. بروی ماهت کوروش جان. خوب هستی؟ قربونت برم. درود میفرستم به شما، به علی آقا و برنامه خوب من و تو. مخلصیم، در خدمتیم. این راجبه این قضیه حالا ماه رمضان و بحث خوبی که داره، مردم ایران از این قضیه گذشتن، یعنی عبور کردن و اینکه هر کی میخواد روزه بگیره به قول معروف به اون بر اعتقادی داره هیچ مشکلی نیست. به قول معروف تمام حوریا مال اونا، اون بهشت هم مال اونا، هیچ مشکلی نداره. اما اینکه بخوام عقیده رو به هم تحمیل کنی این یه خوره. کاملا باهات موافقم. مثل مسواک شخصی اون آدم مسواکش تو دهن هر کسی نمیکنه. بعدم اگر قرار بهشت پر از این آقاین علما و عظما و اینا باشه، من ترجیح میدم برم جهنم. اونجا هایدو و ویگن و بچه‌ها همه هستن دور هم، حسابی بهمون خوش میگذره. بریم سپاهان اصفهان با مجید صحبت کنیم. مجید جان درود بر تو، رو خطی. مجید جانم خوبی؟ قربان شما. رو خطی برادر، ما منتظریم گفتنیات رو بشنویم. قربان شما. زنده باد رضا شاه پهلوی، شاه، میهن، قلب منم. من یه جوان 25 ساله این مملکتم که عمری مثلا به قول خودمون کار کردیم. از 12 سالگی درس نخوندی مجید؟ مجبور بودی کار کنی؟ چرا؟ درس هم خوندیم ولی خب با این نظام آموزش پرورش جمهوری اسلامی ایران واقعا درس خوندن اوج هدر دادن عمره. متوجهم. الان مشغول کار هستی، چیکار میکنی مجید؟ یکم از خودت برام میگی؟ بله من چرا دروغت بگم، من راننده‌ام تو جاده‌های ناامن، جاده‌های خراب. رو ماشین سنگین کار میکنی؟ نیمه سبک. نیمه سبک.
بله عرضم به حضور شما که واقعا وضعیت جاده‌هامون خیلی اسفناکه. یعنی جاده همه داغون، آسفالت‌ها به شدت خراب، یعنی همیشه ماشینا بی‌کیفیت، بازار تمام پر شده از ماشینای چینی بی‌کیفیت که تو اولین دست انداز، تو اولین چاله که بیفته بعد مستقیم ببریمش تعمیرگاه، کل خرج زیادن، سیستم تعلیقش، اینا همه افتضاح. ماشین دارن میارن، امنیت نداره. خدا سرشاهده ما هر روز داریم تو اون گروه‌های تلگرامی واتساپی اون خبر فوت یه راننده رو میشنویم به خاطر ایمن نبودن ترمز، به خاطر ایمن نبودن اون خودرو، به خاطر نداشتن 1001 دلیل سنسور و نمیدونم خیلی چیزای دیگه که راننده به خاطر خستگی کار خوابش برده یا هر چیزی تصادف کرده. یا به غیر از اون بارها شده راننده‌ای دیدیم که آقا طرف مثلا انقدر درگیری ذهنی داشته، انقدر مشکل ذهنی داشته که پشت فرمون خوابش برده یا سکته کرده یا هر دلیلی بنده خدا فوت کرده. یا همین چند وقت پیش یکی از همکارای ما توی جاده سابه تماس مجید پرید. با 25 سال سن علی آقا راننده جاده بودن با این مشکلات، با این یکم دردآوره. خیلی الان باید فارغ التحصیل شده بود، مدرک دانشگاهیش گرفته بود، تو زمینه‌ای که تحصیل کرده بود، یه شغل آبرومند و راننده جاده. البته شغل آبرومند. نه من اصلا من پدر خودم راننده تاکسی بوده و راننده تریلی بوده، کمر شکن داشته، اصلا قطعا گفتم اینجوری برداشت نشه. ولی واسه جوونه 25 ساله عصر امروز میدونی دیگه باید پشت کامپیوتر باشه نه پشت فرمون. بعد تازه 25 سالگی زود پایه یک نمیدادن دوره ما. من نمیدونم چی. من نمیدونم خیلی نمیدادن. نه شما برای پایه یک گرفتن از یه سنی بعد می‌داشتی و به هر حال چند بار سخت بود. ولی از 21 دوستان می از 21 ولی آره پایه یکشو گرفته و افتاده تو جاده. بله و با علی صحبت کنیم از تورنتو همنام شما هستن. علی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. امید جان چطوری وضعت؟ قربونت برم شکر خوبم، انرژیمو جمع کردم دارم میام پیشتون به زودی. ای جونم جیگر تو فدات شم جان. ببین امید، من قرآن مطالعه دارم. این قرآن میگه جریمه شخصی داره روزه. بله میگه کی روزه نگرفته 60 روز باید بگیره. وگرنه میگه پیامبر کسی که روزه نخورده فلان حد رو جاری کن. در کم چیزی نگفته. بله حتی در حجاب هم گفته، هیچی نگفته به پیامبر که آقا کسی که حجاب رعایت نکرده فلان کارو بکن. هیچ چیزی نیست. و منم داشتم نگاه می‌کردم. علی حالا تو درستم کن اگه اشتباه میگم، با توجه به اینکه مطالعه قرآنی داشتی. من به چیزی که برخوردم میگفتش قرآن گفته اگر روزه نگیرید و حکم خدا رو دنبال نکنید از دایره دین خارج شدید و عذاب اخروی خواهید داشت. نه نمیگه از دایره دین خارج. کجا قرآن گفته؟ نمیدونم من که من جریمه شخصی داره. جریمه سنگینه. یه روز نگرفتی 60 روز داد بگیری یا 60 اگه نمیتونی بگیری مریضی 60 فقیر رو قضا بده. اصلا قرآن نگفته. وگرنه تو خودت روزه میگیری؟ مثلا در قتل گفته، مثلا تو قتل گفته قاتل رو چیز کنید بکشید. حتی در اونجا گفته اگه قاتل رو ببخشید بهتره. یه جای دیگه قرآن گفته. بله متوجه هستی؟ در زمین حجاب مثلا به پیامبر گفت پیامبر برو در زمین. چون اهل مطالعه هستی قرآن از قتل و اینها چیزی گفته، کشتن در واقع آدم‌ها یا نه؟ ببین حتی تو قتل هم گفته اگه ببخشید بهتره. حتی گفته چش دروازه چش دقیقاً گفته اگه چش کوب کرد چش کنی. حتی به قتل هم که رسید میگه اگه ببخشید بهتره. دیگه قرآن میگه اگه ببخشید بهتره. دست و پای برعکس قطع کنید و اینا رو که دیگه آره اقطع و ایدیهم. ببین در زمینه روزه جریمه شخصی داره. آقا روزه نگرفتی 60 روز روزه بگیری. متوجه شدم اینو علی جان. فقط علی تو خودت روزه میگیری؟ حجابم حتی حجابم قرآن گفته مثلا بپوشونید، مثلا جای حساس. علی فقط میگه به شنیدن باور نداره. هر وقت فرصت کردم یه صحبتی بکنم. علی جان الان میشنوی صدای منو؟ حتی تو تورات هم من مطالعه دارم. امید جان اونم روزه دارن. اون روزهشو میدونی چه جوری دیگه. بله اونم حتی توی مثلا به حضرت سلیمان اونها یه روزه هفتگی هم دارن. مثلا شنبه ها نمیدونم به پول و برق و اینا دست نمیزنن. علی عزیزم سپاسگزارم ازت. نشد علی آقا سوالش مطرح بکنه. گفتی عیناً چی؟ نه خب حالا دوستمون دیگه رفت دیگه، ولی خب ما آدمایی هستیم برای سنی از همون گذشته تجربه کردیم یه حکومت اسلامی توی کشور. نه دیگه ما
تجربه کردیم جمهوری اسلامی رو و میدونیم دیگه. آقا توی همین قرآن، احترام میذارم هر کی میخواد باور داره با اینها، توی قرآن هم میگه که کفار رو اگه گرفتید در واقع یه جوری دست و پاشون رو، دست چپش رو قطع کن، پای راست اختهم من خلاف، یعنی دست چپش رو اگه قطع کردی پای راستش هم قطع کن، گردنش رو بزن. حالا بله، خیلی سپاسگزارم رفقا. پایان این بخش رسیدیم. بریم با هم دیگه به میز. کجا باید بریم بچه‌ها؟ بریم یه درنگی داشته باشیم برگردیم. ما ایرانی‌ها هر جا که باعث همدیگر مهمترین چیزی که دنبالشیم رو برداره، چیزی که ما رو به ایران بسازه. چه وقتی باعث همدیگر تو آمریکا، فاصله ها رو برداره کردن پلی بینمون بسازه. سوز سرمای کانادا سر صبح تو خونت نشسته باشی، یا تو دل ایران و بعد یه روز کاری طولانی بالاخره رسیدی خونه. همون لحظه یه فضای آشنا تو لندن است که همه ما ایرانی‌ها رو به هم پیوند میزنه. در من و توها به امروز با ما همراه باشید. 3 ساعت برنامه زنده. قوانینه که میاد فرهنگ رو تغییر میده. من یاد من و تو پلاس افتادم. با چهرهایی که سالهاست مهمون خونه هاتونه. تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد. از سیاست و خبر، ویدیو از گزارشگران به دست ما رسیده. چشم‌انداز این افزایش قیمت‌ها تا تازه‌های ایران و جهان. این هوش مصنوعی چقدر فراگیر شده. پرسشگری می‌کنی، مطالعه‌گری می‌کنی و از همه مهمتر شنیدن صدای شما در قلب برنامه. خانم فاطمه سپهری از مشهد. من از تهرانم. استان سمنان هستم. یه پیشنهادی بدم، بیمه‌ها هیچ رو پرداخت نمی‌کنن. اون مغازه‌ها رو ببندید. کجای استرالیا تماس می‌گیری؟ فرق نمی‌کنه کجای این دنیا باشین. به نام دفاع از حقوق مردم ایران، با من و توها، ایران همیشه با شماست. The atom may yet be the answer to man's age-long quest for cheap and abundant power. شب گذشته شاهنشاه آریامهر و هنری کیسینجر وزیر امور خارجه ایالات متحده ملاقات و مذاکره کردند. صحبت از این بود که ایران 8 راکتور اتمی از امریکا می‌خره. که ما از اورانیوم برای تولید بمب اتمی استفاده خواهیم کرد. این هرگز سیاست ما نیست. والا برای اولین نیروگاه بیشتر ما منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. اون کشوری که بتونه اورانیوم رو غنی‌سازی بکنه میتونه در حقیقت مواد اولیه رو تهیه کنه برای یه بمب هسته‌ای. وقت بخیری دوباره. خیلی خوشحالیم که در خدمت شما هستیم در من و تو هاب و از میز خبر. اقتصاد ایران که سالهاست به فروش نفت وابسته است و از طریق فروش نفت داره روزگار خودش رو میگذرونه، حالا با یک چالش جدید دیگر روبرو شده، اون هم کاهش قیمت جهانی نفته که دلیلش هم دلیل این افت قیمت نفت در جهان 2 تا بحث مطرح شده. یکی بحث افزایش تولید اوپک پلاس و روسیه هست، دومی بحث معافیت‌های روسیه است که احتمالاً آمریکا برایش در نظر میگیره و میتونه نفت روسیه به بازار بیاد و افزایش صادرات نفت این کشور بازار رو به هم بزنه. یک دلیل دیگه هم براش در نظر گرفتن، اون هم تعرفه هایی است که آمریکا برای برخی از کشورها از جمله چین در نظر گرفته که احتمالاً اون تعرفه ها باعث میشه رشد اقتصادی در این کشورها پایین بیاد و اونهایی که حالا مشتری نفت جمهوری اسلامی بودن این وسط دیگه برای خرید انرژی یا خرید سوختشون هم دیگه اتکایی نداشته باشن یا چشمی نداشته باشن به نفت جمهوری اسلامی. اینا همه تو وضعیتیه که با تا خرخره میشه گفت جمهوری اسلامی با بحران اقتصادی روبروه، کسری بودجه بسیار شدیدی داره و الان هم که باید با کاهش قیمت نفت در جهان روزگار بگذرونه. کاهش قیمت نفت تو روزهای اخیر به ویژه شامل نفت برنت بوده و نفت وست تگزاس اینترمدیت که قیمت نفت برنت 1.6% کاهش داشته و به $71.62 در هر بشکه رسیده. نفت وست تگزاس اینترمدیت هم 2% کاهش داشته به قیمت $68.37 در هر بشکه رسیده. در سال 2025 تا الان قیمت نفت حدود 5% قیمت جهانیش کاهش پیدا کرده. اما این کاهش قیمت نفت داره تو شرایطی رخ میده که همین حالا مرکز آمار
خود جمهوری اسلامی اعلام کرده که رشد اقتصادی ایران در سال جدید در پاییز امسال به پایین ترین سطح خودش در 4 سال اخیر رسیده و رشد اقتصادی فصلی به تنهایی 1.6% شده و این وضعیت گفتن به ویژه با توجه به نبود سرمایه گذاری در زیرساخت‌ها و قطعی‌های مکرر برق تشدیدم خواهد شد. برای اینکه ما بدونیم که این کاهش قیمت نفت جهانی قراره چه بلایی سر اقتصاد ایران بیاره و قراره چقدر رو سفره‌های مردم تاثیرگذار باشه، دعوت کردیم از خانم روشنک آسرکی، تحلیلگر اقتصادی و روزنامه‌نگار که همراه ما باشن در میز خبر. درود بر شما خانم آسرکی، خیلی خوش آمدید به میز خبر. آیا جمهوری اسلامی توان این که بخواد این کاهش قیمت رو تحمل بکنه داره یا نه اقتصادش؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. موضوعی که وجود داره اینه که درسته که اقتصاد ایران الان با تحریم نفتی روبرو هست و درسته که فروش نفت به صورت اصطلاحاً چرا خاموش و غیر رسمی داره صورت میگیره، اما به هر حال کاهش جهانی قیمت نفت به طور قطعی بر درآمدهای نفتی جمهوری اسلامی اثرگذار خواهد بود. منتها اساساً الان چالش‌های فروش نفت در ایران چالش‌های بسیار بسیار پیچیده‌ایه. به طور مثال جمهوری اسلامی هرچند که برای اینکه مشتری‌هایی که داره قانع بشن نفت تحریمی جمهوری اسلامی رو بخرن، نیازمند این هست که تخفیف‌های بسیار زیادی رو بده. به طور مثال اگر هر بشکه نفت $60 یا $70 هست، جمهوری اسلامی نمیتونه با این قیمت نفت تحریمیش رو بفروشه حتی اگر مشتری پیدا بکنه و در این بازار ناچار میشه که یک تخفیف‌های زیادی رو بده. از طرف دیگه یک شبکه گسترده‌ای برای قاچاق نفت تحریمی ایران فعال هستند و این شبکه قاچاق یا شبکه حالا چرا خاموشی که دارن فروش نفت تحریمی ایران رو انجام میدن هم هر کدوم یک حق دلالی و درصدهای از اون درآمد نفتی یا مبلغی که فروخته میشه نفت ایران رو دریافت میکنن. یکی دیگه از مسائل مهم این هستش که جمهوری اسلامی نفت رو داره تولید میکنه اما لزوما مشتری ثابتی برای این نفت تحریمی نداره و در نتیجه ناچار میشه نفت تولید شده رو جایی ذخیره کنه و در انبار کشورهای مثل چین داره نفت رو ذخیره میکنه که بابت اون هم باید هزینه بسیار هنگفتی رو به عنوان حق انبارداری به این کشورها پرداخت بکنه یا بدهکار بشه که در آینده پرداخت بکنه این بدهی رو. ولی به نظر میرسه که چالش‌های جمهوری اسلامی الان خیلی شدیدتر از این ماجراها شده طی هفته‌ها و ماه‌های گذشته، به دلیل اینکه وقتی تنش‌زایی جمهوری اسلامی با اسرائیل به درگیری مستقیم نظامی رسید و از پاییز امسال دیگه فشار بر جمهوری اسلامی خیلی افزایش پیدا کرد و همونطوری که مسعود پزشکیان 2 روز پیش گفت الان نفت تحریمی ایران روی دریاها روی نفتکش‌ها مونده و دیگه هیچ مشتری ظاهراً براش وجود نداره. چرز اشاره کرده بود که جمهوری اسلامی نفتش رو پیش فروش کرده. یه نکته دیگه هم که در گزارش رویترز بود این بود که جمهوری اسلامی از این به بعد اگر که ترامپ معافیت بده به روسیه برای افزایش صادرات نفتش باید با نفت ارزونتر از نفت ایران مقابله بکنه یا در بازار بجنگه واسه اینکه بتونه نفت خودش رو بفروشه که اینم نکته فکر می‌کنم نکته جالبی بود در گزارش رویترز. اما اشاره کردم به رشد اقتصادی 1.6%. میخوام این سوال رو شما بپرسم، چطور میشه با رشد اقتصادی 1.6% و این داستان‌های اقتصادی، این بحران‌های اقتصادی که جمهوری اسلامی باش روبرو هست، علی خامنه‌ای در برنامه هفتم توسعه خودش صحبت از رشد 8% اقتصادی میکنه؟ اصلا آیا امکان پذیر هست رسیدن به همچین چیزی؟ واقعا امکان پذیر نیست. الان موضوع این هستش که این 1.6% مربوط به پاییزه، ولی در زمستان امسال هم عواملی که تاثیر داشته در کاهش رشد اقتصادی مثل کاهش درآمدهای نفتی، مثل
بحران کمبود انرژی، مثل خروج سرمایه از کشور و ناتوانی جمهوری اسلامی در جذب سرمایه گذاری، همه این مسائل وجود داشته و در نتیجه تشدید هم شده و در نتیجه پیش بینی میشه که حتی رشد اقتصادی در زمستان همچنان روند کاهشی رو طی بکنه و این معضل در سال آینده به نظر من عمیق‌تر هم خواهد شد، به دلیل اینکه تمام این بحران‌ها پابرجا خواهد بود و یکی از مهمترین مسائل هم این هستش که اقتصاد ایران طی 6 ماه گذشته دچار شوک‌های پی در پی شده. یکی بحث بحران انرژی بوده، یکی بحث افزایش تقریباً 2 برابری قیمت ارز بوده که این شوک‌ها معمولاً یک دامنه از اثرات رو با خودش به همراه میاره که آرام آرام در بخش‌های مختلف اقتصاد نمایان میشه و اون آثار هنوز مونده که نمایان بشه. برای سال آینده سناریوهای مختلفی رو کارشناسان بررسی میکنن و مد نظر دارن در مورد رشد اقتصادی که خوشبینانه ترین این سناریوها میگه که اگر ایران بتونه حتی 3,300,000 بشکه نفت رو در روز بفروشه، باز هم میزان رشد اقتصادی در بهترین حالت به حدود 3.5 تا 4% میرسه که نصف رقمی از که علی خامنه‌ای گفته. ولی سناریوی بدبینانه رشد اقتصادی حتی تا -5% رو برای ایران پیش بینی میکنه، شرایطی که میتونیم بگیم اقتصاد ایران رو وارد فاز فروپاشی خواهد کرد و دیگه رکود انقدر عمیق میشه که بسیاری از کارخانه‌ها بسته میشه، تورم به شدت افزایش پیدا میکنه و این سناریوی هولناک ولی قابل تحملی هست نزدیک به واقعیت هم هست. بله. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر خانم آسرکی. سپاس. بله. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. ما در بخش بعدی میز خبر با بحران آب در استان‌های مختلف کشور در خدمت شما خواهیم بود. بریم سوی دیگر استودیو با دوستانمون همراه بشیم. علی، کافی شاپ مورد علاقه خودت و من البته تو دردسر افتاده گویا امروز. یکی رفته سوت زده. یکی از کارمنداش رفته سوت زده. یه سوت بزن. کدوم سوت؟ از اون تو رو بفروشم یعنی لو بدم یا از اون سوتا بزنم؟ سوت محسن اژه‌ای. نه سوتم خوش شده. ساری. ببین سوت زدن جریان چیه؟ گیل یا این گیلز، این کافه‌ایه که خب خیلی معروفه به خاطر اینکه حالا خوشمزه از چیزا شما دوست داریم به کنار، میگه من خیلی طرفدار محیط زیستم، چیزی رو هدر نمیدم، نی بهت نمیده، نی کاغذی بهت میده، از این حرفا. خلاص خب چیزی که یکی رفته سوت زده یا افشاگری کرده، ای بابا دیگه قهوه که دیگه خودتو کنترل کن. چیزی که این سوت زدن در واقع یک اصطلاح یا ویسل بلوینگ برای افشاگری. چیزی که اتفاق افتاده اینه که یکی از کارمنداش رفته به روزنامه‌ها، مطبوعات اطلاع داده که اینا نه تنها سبز نیستن بلکه ساندویچاشون رو میریزن دور، غذا هدر میدن و خلاصه قوقا به پا شده. و دلیلش هم این بوده که گیلز برای اینکه ساندویچاش تازه باشن اصلا یخچال ندارن، برای همین اگر مشتری بخره میخره برای یه مدت محدودی نگه میدارن، ولی خب بعد اگر که فاسد بشه یا مشتری نخره همه رو میزنن دور. خب ولی خب دیگه این سبز چیچی بود دیگه. حالا آره ولی اگه توی یخچال هم بذارن دیگه کیفیت نداره. خب آره ولی خب مثلا همچین مغازه ها یا مثلا فروشگاه هایی که کارشون زنجیره‌ای هستش و کلا توی کشور زیاد ازشون هست، اینا میتونن خب به جای اینکه دور بریزن اینا رو نگه دارن، این همه آدم بی خانمان و کسایی که خب به این چیزا نیاز دارن بدن دیگه. حق داشته رفته سوت زده. ببین حالا سوت زده، ولی نکته بسیار جالب اینجا قوانین افشاگری هست در بریتانیا. شاید بیننده های ما خصوصا در ایران با خودشون فکر بکنن که در ایران خب اگه یکی بره افشاگری کنه علیه دولت که میبرن زندون لابد، اگه که در مورد سازمان یا اون شرکتی که توش کار میکنه خب اخراجش میکنن. یه نگاه بکنیم. اولا افشاگری در مورد محل کار اینجا در بریتانیا و بسیاری از کشورهای دنیا حق حساب میشه. کیا میتونن در بریتانیا افشاگری کنن؟ رفتم براتون از این گرافیک خوشگلام درست کردم. کسایی که میتونن افشاگری بکنن کارمندان و کارگران هستن. یعنی شما اگه کارمند جایی هستین یا کارگر هستین از پیمانکارتون راضی نیستین، میتونین علیهش نه که راضی نیستین، شاید یک تخلف هستید، میتونین افشاگری بکنید. دانش آموزان، دانشجوها، حتی کارآموزا و اعضای اصناف و اتحادیه‌ها اگر که ببینن به سندی دست پیدا کنن که ببینن برخلاف قوانین اون سازمان، برخلاف قوانین کشور هست، مدیراش دارن سعی میکنن ماسمالی کنن،
میتونن اینو برن افشا بکنن. حالا نکته بسیار جالب اینه که قانون از شما حمایت میکنه. یعنی چی؟ قانون میگه که کارفرما اجازه اخراج شما رو نداره و نمیتونه مستقیم یا غیر مستقیم روتون فشار بذاره، اذیتتون بکنه که خودتون بذارین برین. البته میدونم که پیچیده خواهد شد دادم بخواد توی محیط کاری کار بکنه. است. اگه شما مثلا در مورد محیط کاریت افشاگری کنی، افراد بدونن، مدیریت بدونن، به هر حال نمیشه گفت که هیچ تأثیری نخواهد گذاشت. آره ولی خب قانون نوشته اینه که در واقع حق ندارن که تو بریتانیا مطبوعات هم میدونی اینجا خیلی الان سر گیل صحبت کردیم که رفته اومدم اتفاقا ازت بپرسم چون خودت یکی از کسانی بودی، حالا افشاگری یا گزارش تخلف هم میشه بهش گفت، خودت یکی از کسانی بودی که دیروز اشاره کردم در مورد BBC انگلیسی جهانی و ارتباطش با طالبان افشاگری کرده بودی، در اینجا بسیار مورد توجه قرار گرفت. دیگه یه سندی بود که به دست اومده بود و رفتیم چیزا رو گذاشتیم کنار هم، دیدیم که BBC میتونه به طالبان پول داده باشه که طالبان اصلا تحریم هستن، طالبان ما میدونیم چیکار هستن، خیلی سر و صدا کرد. میدونی اثر داره تو کشورهای این چنینی. اما اجازه بدید من اشاره بکنم به چند تا از این موارد افشاگری های تخلف در جهان. شاید یکی از مواردی که خیلی الان هموطنانمان همیهنای ما یادشون باشه نام ادوارد سنودن هست که یک کارشناس امنیت سایبری بود. آقای سنودن کاری که کرد در واقع در سال 2013 پیمانکار آژانس امنیت ملی آمریکا NSA بود و بعد متوجه شده بود که سازمان امنیت ملی آمریکا به صورت پنهانی داره جاسوسی میکنه، مکالمات تلفنی رو داره ضبط میکنه مال مردم و حتی نه تنها در داخل خاک آمریکا بلکه در خارج از خاک آمریکا. مثلا یک موردی که معروف شد این بودش که به اسنادی دست پیدا کرده بود که مثلا از آنگلا مرکل ممکن بود دولت ایالات متحده آمریکا جاسوسی کرده باشه. اینا رو سعی کرده بود با رؤساش در میون بذاره، گوش نکرده بود، اینها رو نشر داده بود یا لیک کرده بود. ولی خب وایسا من تمام کنم بعد انتقاد بکنم. آره میخوام ازت سوال بپرسم. الان که فکر می‌کنم پناهنده شده الان پناهنده شده روسیه. جالبه. خیلی ولی سر و صدا کرد. نه فقط این کار خلاف حساب میشد و دولت آمریکا می‌خواست بره سراغش بگیرتش، پدرش رو در بیاره، ولی خب این پناهنده شد رفت. خب واسه ببینم مگه نمیگی قوانینی وجود داره که از این شخص حمایت میکنه؟ آها چرا حالا که ولی بحث امنیتیه یه کشوری رو به خطر انداختن هم هستی که خب این مرزه کجاست؟ کجا الان بهت میگم. مورد جولیان آسانژ هم ببینیم بعد برمیگردم به جولیان آسانژ که خیلی از هموطنان مطمئنم هستم اسمش شنیدن. یک مورد دیگه بود، سایت ویکیلیکس رو درست کرد چند سال پیش و اسناد محرمانه بسیاری از مکاتبات سفارت آمریکا، مکاتبات نظامی پایگاه‌ها و مستشاران نظامی ایالات متحده در سراسر جهان رو روی ویکیلیکس گذاشت به خاطر اینکه فکر می‌کرد مردم حق دارن که بدونن و فکر می‌کرد شفافیت یا اجازه دسترسی به اطلاعات آزاد در واقع میتونه شامل حالش بشه. دولت آمریکا افتاد دنبالش. آقای آسانژ استرالیایی هستش، یه مدتی در سوئد بود. سوئدیا به خاطر این قوانین مشترکی دارن، تعاملاتی با دولت آمریکا دارن، ممکن بود مستردش بکنن. در بریتانیا اومد داشت دستگیر میشد، رفت داخل سفارت اکوادور، اونجا پناهنده شد. سالها بود تا همین اواخر که بالاخره اکوادور پناهندگیشو لغو کرد، اومد بیرون و زندان رفت و بعدش در یک بالاخره فرجام خواهی که انجام شد دولت آمریکا این کیس رو کنار گذاشت. ممکن بود تا 175 سال زندانی بشه. حالا برمیگردم به سوال شما. ببین قانون حمایت میکنه، یعنی میگه تو میتونی بری این کارو بکنی. از اون طرف همون قانون یه طرف دیگه هم داره. قانون یه طرفه نیست. دولت ها هم میرن شکایت میکنن، میگن امنیت ملی ما رو در خطر انداخته، این کار میتونه صداقت این کارمند سابق ما رو زیر سوال برده، تو فلان ماده قراردادش نوشته شده بود که حق نداره این کارو بکنه. هر دو طرف وارد یک دعوای قانونی میشن و آیندهشون بستگی به در واقع قاضی و اون دادگاه داره. توجیهی که دولت میکنه توجیه شما دو نفر خواهد بود که امنیت ملی اون کشور هست. توجیه این که این طرف میکنه و قانون حمایت میکنه از اون توجیه. حمایت کردن به این معنا نیستش که میان تو رو میگیرن محافظت میکنن. به تو حق میدن حرف بزنی و در یک دادگاه برابر بری و بجنگی. یک دولت یک طرف، یک انسان یک طرف دیگه است. این سوال تو. اما یک مورد دیگه هم هست که به ایران و ایرانی مربوط میشه و مورد پرزیدنت نیکسون، اون مورد واترگیت هم از اون جمله سود زدنایی بود که منجر شد پرزیدنت نیکسون که 1972 در واقع رئیس جمهوری آمریکا بودش کارش رو از دست بده به ریاست جمهوری. و ماجرا این بودش که آقای نیکسون اطلاع داشته که
چند نفر رفته بودن جاسوسی بکنن از شورای یک نهادی که متعلق بود به حزب دموکرات. آقای نیکسون جمهوری خواه بودن و بعداً این رو میگن که اون 2 نفر خودشون رفتن این کارو بکنن، ولی آقای نیکسون خبر داشته. ولی اینم راستش هنوز از اون جاهاییه که دقیقاً خیلی خاکستری خود نیکسون خبر نداشته، بلکه یک تیم ناشی داشته که اون تیم این کارو میکردن. ببین الان موضوع بحث ما آقای نیکسون نیست. موضوع بحث ما از سر افشای اطلاعات. میرسم الان بهش، فرصت خواهید داشت حرف بزنی، فدایی تو من بشه. عکس آقا رو اینجا گذاشتم. نکته اینجاست که 30 سال اون کسی که رفت این رو به روزنامه واشنگتن پست اطلاع داد، این سورس یا این منبع رو حفاظت کردن ازش، اسمش بیرون نیامد تا همین اواخر که من میخوام بهت بگم منظورم این نبود که حالا نیکسون چه کرده. منظورم این بودش که الان به حرف تو برمیگردم، منظورم این بودش که افشاگری های از این دست بسیار. حالا این جمهوری اسلامی، این جمهوریت رفتن سامانه زدن، سامانه سودزنی دولت رو انداختن، بیا این سود بزنید. در کشورهای مثل ایران وقتی دولت این کارو میکنه به جاسوسی از شهروندان میتونه تعبیر بشه. چون مثلا یه موردی هست که میگن اگه کسی تخلف مالیاتی کرده بیا برو بده، و گزارشایی بودش که مردم میرن علیه همدیگه این کارو انجام میدن. که کجا میشه تازه به قول تو مرز بین انتقام جویی و گزارش دادن افشاگری وقتی بیقانونی وجود داشته باشه که در ایران هست، به این سودزنی‌ها اعتماد نیست. و تازه یه چیز دیگه، جمهوری اسلامی یه جای دیگه که استفاده میکنه از اینکه مردم علیه مردم شروع کنن صحبت کردن، اینه که مثلا آقا اگه اینجا فلان مغازه یا فلان رستوران کسی توش حجاب نداشت، بیا تو گزارش بده تا ما بریم اینجا رو پلم کنیم. سودزنیه به روش جمهوری اسلامی. طرف مخالفا رو هم ببینیم. به هر حال تو این سالها ما دیدیم که افشاگری های شده، البته سر اونم حرف زیاد است. مثلا یه وبسایتی بود هست هنوزم، عدالت علی اسمش عوض کرده به نام عدالت ایران، که شروع کرد پرونده های قضایی مختلف و اسنادی رو از داخل قوه قضاییه بیرون دادن. نام‌های مختلفی هم هست، مثلا خبرنگاری رو ما میشناسیم مثل یاشار سلطانی که داره این کارو میکنه. اما نکته بسیار مهم اینجا اینه که در حکومت‌های به قول تو و به حق مافیایی مثل جمهوری اسلامی دستگاه‌های موازی اطلاعاتی وجود دارن، نهادهای قدرت موازی وجود دارن. اینها برای انتقام‌جویی از هم ممکنه اطلاعاتی رو نشت بدن که علیه گروه مقابل استفاده بکنن. نکته برای خبرنگارانی مثل ما، همه خبرنگارانی که ایران رو پوشش میدن، اینه که با دقت و با احتیاط با این نشت سودزنی‌ها یه سود هم بزن دیگه آخر. حرف منو گفتش آخر خودش. با این اطلاعات در واقع رفتار بکنن، به خاطر اینکه معلوم نیست تهش چیه. مردم مخاطب ما حق داره بدونه که خیلی خوب این اطلاعات نشت کرده، اما برای چی نشت کرده. بله البته که باید استقبال کرد برای اینکه ما هم میتونیم روی شکاف‌هایی که بین اینها این مهمه داره، این قالب مهمه، بله تمرکز کنیم و از اون لحاظ به نظر من اهمیت زیادی داره. ما قراره که راجع به یه موضوع جنجالی دیگه هم صحبت کنیم، اونم لباس آقای زلنسکی همچنان مورد بحثه که چرا پروتکل‌ها رو رعایت نکرده، کچلوار نپوشیده. قراره راجع به دلایلش صحبت کنیم، اما میریم یک استراحت یا به قول امید درنگ کوتاهی میکنیم و برمیگردیم. قیمت نفت چقدر راستی؟ گرونه. The atom may yet be the answer to man's age-long quest for cheap and abundant power. شب گذشته شاهنشاه آریامهر و هنری کیسینجر وزیر امور خارجه ایالات متحده ملاقات و مذاکره کردند. صحبت از این بود که ایران 8 راکتور اتمی از امریکا می‌خره. که ما از اورانیوم برای تولید بمب اتمی استفاده خواهیم کرد. این هرگز سیاست ما نیست. والا برای اولین نیروگاه بیشتر ما منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. اون کشوری که بتونه اورانیوم رو غنی‌سازی بکنه میتونه در حقیقت مواد اولیه رو تهیه کنه برای یه بمب هسته‌ای. ما ایرانی‌ها هر جا که باشیم مهمترین چیزی که دنبالشیم چیزیه که ما رو به ایران وصل کنه، جایی که باعث شه همدیگر رو پیدا کنیم، فاصله ها رو برداره و پلی بینمون بسازه. چه وقت قهوه‌ای سر صبح تو آمریکا، چه بعد پارو کردن کلی برف تو سوز سرمای کانادا دنج تو خونت نشسته باشی، یا تو دل ایران و بعد یه روز کاری طولانی بالاخره رسیدی خونه. همون لحظه
یه فضای آشنا تو لندن است که همه ما ایرانی‌ها رو به هم پیوند میزنه. در من و توها به امروز با ما همراه باشید. 3 ساعت برنامه زنده. قوانینه که میاد فرهنگ رو تغییر میده. من یاد من و تو پلاس افتادم. با چهرهایی که سالهاست مهمون خونه هاتونه. تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد. از سیاست و خبر، ویدیو از گزارشگران به دست ما رسیده. چشم‌انداز این افزایش قیمت‌ها تا تازه‌های ایران و جهان. این هوش مصنوعی چقدر فراگیر شده. پرسشگری می‌کنی، مطالعه‌گری می‌کنی و از همه مهمتر شنیدن صدای شما در قلب برنامه. خانم فاطمه سپهری از مشهد. من از تهرانم. استان سمنان هستم. یه پیشنهادی بدم، بیمه‌ها هیچی رو پرداخت نمی‌کنن. اون مغازه‌ها رو ببندید. کجای استرالیا تماس می‌گیری؟ فرق نمی‌کنه کجای این دنیا باشین. به نام دفاع از حقوق مردم ایران. با من و توها ایران همیشه با شماست. وقت خیلی دوباره در خدمت شما هستیم همچنان با مدیا مصور که امروز گزارش‌های ارسالی شما به گزارشگر رو بررسی کرده و برامون انتخاب کرده. چی داریم؟ بله. اولین ویدیومون از شوش هفت تپه. کارگرای روزمزد فصلی اعتراض کردن نسبت به قراردادهاشون. اونا 12 ماه کار میکنن اما قراردادهاشون کماکان قراردادهای فصلی 3 ماه هست. بله، بریم ببینیم این گزارش رو با هم. بله، اما علی، در حالی که خیلی از گروه‌های مختلف کاری دارن این روزها دست به اعتراض میزنن، کماکان گلایه بسیاری از شهروند خبرنگارای ما از گرونیه. چه گرونی دارو، چه مواد غذایی. اون چه مشاهده میکنید نوار تست قند خونه که امثال من که دیابت 2 داریم بایستی داشته باشیم و استفاده کنیم. تا 2 هفته پیش ما این نوار رو که 50 تا داخلش هست می‌خریدیم 61,000 تومان. توزیعش با قیمت دولتی قطع شده، ناچار که بریم تو بازار با قیمت آزاد به مبلغ 240,000 تومان بخریم. این هم از برکات نظام نکبت جمهوری اسلامیه که امیدوارم به زود سرنگون بشن. درود گزارشگر، بفرمایید. الان وزیر اقتصاد عوض کردید، ماشاءالله همه چی گل بلبل شد. این چیه؟ 1 لیتر و نیم آبه، یه لیوان هم شکر داره تو این. چی داره؟ 48,000 تومان شده. این معلوم هم نیست اون قیمتش از این بالاتر هم بره، چون هیچ لیبلی قیمتی هیچی هم نداره که حداقل نگاه کنیم این تا کی تاریخ داره، چجوریه. هیچی. یعنی هفته پیش می‌خرید 30 تومان 35 تومان، این بشه 48,000 تومان. کجا داریم میریم؟ یواشتر. اوی 500 تومان خریده بودن. بله، اما ویدیوهای بعدی ما شاید یکی از بدترین ویدیوهایی بود که من امروز دیدم. بسیار ناراحت کننده بود. سرپرست‌های خانواری که حالا شرمنده فرزندانشون میشن، شرمنده همسرشون میشن به خاطر گرونی‌ها و شب عیدی که از راه رسیده. ببینیم. سلام به شبکه ملی ایران من و تو. این روزا هرچی بیشتر به روزهای پایانی سال که نزدیک میشیم بیشتر شرمنده خانواده و همسرم هستن. متاسفانه جمهوری اسلامی کاری کرده که اکثر پدرها این روزا شرمنده خانواده هاشون هستن. بعد از 46 سال به جای پیشرفت و رجوع به جلو حرکت کردن به جایی رسیدیم که حتی توان نگاه کردن به چشمای خانواده هامون رو نداریم. چون میدونم خانواده‌ام این برنامه رو نگاه میکنن، فقط خواستم بگم شرمندهشون هستم از اینکه نمیتونم حتی خواسته های کوچکشون رو جواب بدم. شرمنده همسرم هستم که با وجود اینکه چشماش نیاز به عمل کردن داره مجبور شبانه روز کار کنه تا حداقل بتونیم مخارج اولیه زندگی رو تامین کنیم. بله، این شرایط سخت برای شهروندا هست. از اون سمت مغازه‌دارا گلایه دارن که هیچ کس برای خرید نمیاد، مغازه هامون خالیه و حالا این رو گاهی با گفته های جدی برامون فیلم گرفتن و فرستادن، گاهی هم با گفته های طنز و شوخی
اینا، اما نتیجهش یک چیزه، اینکه مغازه ها خالیه. امروز تاریخ 14 باران همه دستم خوردن، هیچ خبری از مشتری، بازار خلوت. اینجا بازار ساوه، اینجا مثل همه جای ایران هیچ خبری نیست. این از دستاوردهای انقلاب. کاسبی صفر. ساعت 8:30 شب که باید اوج شلوغی باشه. عرض سلام خدمت دوستان عزیز. الان ساعت 1:10 است. 1:10. البته 5 دقیقه جلو ساعت. 1:10 است. قرار بود ساعت 1 برق بره، برق نرفته. زنگ اداره برق هم جواب نمیده. الان دقیقه چرا برق قطع؟ آقا مشکلمون اینه الان اداره برق جواب ما رو نمیده. چرا برق رو قطع نمیکنن؟ ما 30 میلیون دادیم موتور برق، بالاخره اینو میفرستم برای گزارشگر من و تو. بله، شوخ طبعیشون رو تو این شرایط هم واقعا مردم گرفتارن هنوز تو اون گزارش قبلی. بله، پدری که شرمنده همسرش و فرزندش بود. اما تو این شرایط حالا ماه رمضان هم به این شرایط اضافه شده و خب هم دانش آموزان رو اذیت میکنن به خاطر اینکه بخوان توی مدارس غذا بخورن یا آب بنوشن، و هم مغازه هایی که حالا یا رستورانن یا کافی شاپن و از این راه ارتزاق میکنن. بریم ببینیم. با درود و مهر خدمت تمام منوتویی‌های عزیز. پسر من مدرسه غیر انتفاعی میره تهران. خب مشکلی نیست، ناهارم با خودشون میبرن، بوفشون هم بازه. ولی خواهرزاده من که 20 روزم تفاوت سنی با پسر من داره، شهر هشتگرد مدرسه شاهد میره. بهشون تاکید کردن، یعنی دختر بچه کلاس 7 با تشر و توپ و تشر تاکید کردن هیچ کس حق نداره چیزی بخوره، حتی آب. بچه ها تفلکا گشنه و تشنه میمونن تا تعطیل بشن. و در مورد مغازه ها هم اگه پارتی داری میتونه مغازت باز باشه و رستوران و کافتو، ولی اگر که پارتی نداشته باشی میان پلم میکنن و 1000 جور دردسر برات ایجاد میشه. درسته. و خب در این شرایط خیلی از خبرنگارهای ما این روزها شهروند تحلیلگر شدن و مسائل روز رو برای ما تحلیل‌های دقیقی هم دارن بسیاریشون. از جمله یکی از این شهروند تحلیلگرها که تقریبا اغلب روزها برای ما یه تحلیل میفرستن. بریم با هم ببینیم. گزارشگر درود. مسافر رو بردم فرودگاه، میگه زیر 3 میلیون بلیت نداریم، تازه اونم باید یه هفته قبلش رزرو کنی. مسافر دیگه امروز داشتم از شمال اومده بود، گفت برای شب عید در به در دنبال ویلا دارن میگردن. از شب 18 میلیون ویلا داریم تا شب 25 میلیون. طرف میگه استخدارم باشه. این چه قشری است که داره شب 25 میلیون پول میده برای اجاره یه ویلا توی شمال کشور ایران؟ اونایی که دارن اصلا براشون مهم نیست این حکومتو باشن نباشن. ما درگیر یه همچین قشری هستیم. این هزینه‌هایی که اینا میکنن چه درآمدی از پشتش که شب 25 میلیون بری پول یه ویلا بدی، 7 شب اجاره کنی یه ویلایی رو شب 25 میلیون. واقعا اینا درآمدشون چیه؟ واقعا سوال مهمی هم هست. بله، این که بخوای این پول ها رو خرج کنی، خب طبیعتاً همون که این پول رو میخواد خرج کنه، همون که داره این پول رو میگیره بالاخره خب یه انصافی یک نمیدونم. اما دیروز گویا یکی از کسایی که با برنامه امید عزیز تماس گرفته بودن، با میز امید جان و علی عزیز، در رابطه با اسلام گفته بودن که یک جنبه های دیگه هم داره. یکی از شهروند تحلیلگرای ما امروز در جواب اون ویدیویی برای ما فرستادن. بشنویم.
درود به گزارشگر خوب من و تو. میخواستم در جواب آخوند خوداگری که دیشب با برنامه امید تماس گرفت و میخواست اسلامو بزک کنه بگم که ما از دین شما بیزاریم. خطاب چپیایی که سال 57 جمهوری رو برامون نسخه پیچیدن و با اسلام به خورد ما دادن بگم که ما دیگه نه زیر بار جمهوری میریم نه ما سلمونیم. دین ما پندار نی، گفتار نی، کردار نی که ما آزادی میخوایم. بزرگترین خدعه این که این آخوندا میکنن اینه که حساب اسلام رو از حکومت و آخوند جدا کنین. شما به من بگین اسلام چیه؟ من یه زنم، مادر 2 تا دخترم. ببینم که اسلامی که شما میگین این نیست و اون اسلام خوبه ای که میگین چه آزادی و حقوقی برای من زن قائل هست؟ آیا منو برابر سایر انسان ها میدونه؟ اصلا منو حساب آدم میکنه؟ دین شما میگه که رهبر رو خدا انتخاب میکنه. چه حقی برای انتخابات قائل هست؟ هیچ حسابی برای قدرت جامعه تو این دین حساب باز نکرده. هی میگه مردم قیام نکنن، منتظر باشن شاید یه جمعه یکی بیاد و اینا رو نجات بده. اون چیزی که برای ما قابل احترامه حقایق نه عقاید. ما به حقایق احترام قائل هستیم نه به عقاید و خرافات شما، وگرنه عقاید داعش هم باید محترم باشه. بزرگترین ترس اینا اینه که یه رهبری شکل بگیره. ما رهبر داریم، رهبر ما شاهزاده رضا پهلویه و بترسیم که ما این دفعه اومدیم تو خیابون صدا میزنیم جاوید شاه. اپلیکیشن من تو یک گزارشی پخش کرد از آقای محمد قومی آخوند در صدا و سیما، گفت که خداوند مصلحت دیده که شما بجنگید. خدا چرا هر چی بدبختی بیچارگی برای ما میخواد، برای شما سعادت و خوشبختی میخواد، برای مردم بدبختی میخواد؟ کی گفته ما میخوایم بجنگیم؟ خودتون بریم بجنگید. شما بریم تو خط مقدم، اگه هم جنگ شد خودتون. کسی نمیره، کسی از مردم ایران، حتی یک نفر از جوانان رشید ایران هم نمیرن برای جنگ. خودتون بریم بجنگید. میتونیم بریم با سلاح‌های اسرائیل و آمریکا بریم بجنگیم. با تشکر. مدیا میخوای یه بار دیگه اعلام کنی که اگه کسی بخواد گزارش برای ما بفرسته کجا بفرسته، چجوری بفرسته؟ بله، شماره هایی که میشه برای ما ویدیو بفرستن الان زیرنویس شده و تلگرام و واتساپ هم هست. میتونن به تلگرام و واتساپ به روی همین شماره هم تلگرام داریم هم واتساپ داریم و میتونین ویدیوهاتون اونجا بفرستین. حتما در ویدیویی که میفرستین بگین که تاریخ اون روز که داریم فیلم میگیرین چه روزیه، از کجای ایران و حتما در گزارشتون هم قید کنید که این گزارش رو برای من و تو میگیرید. اما از گزارشگر که بگذریم، بحران‌های جمهوری اسلامی تمومی نداره. همین بحران برق و گاز هنوز تموم نشده. یه بحران در سایه‌ای بود که در سالهای اخیر صحبتش میشد، اما دیگه الان خیلی قضیهش جدی‌تر شد. اون هم بحران آب، نه فقط تهران که در اغلب شهرهای کشور. بله دقیقاً. الان دیگه به شکل جدی، تا هفته پیش میگفتن فقط 5 استان و بیشتر پایتخت درگیر اون هستن، اما امروز مدیر عامل شرکت مهندسی آب و فاضلاب اعلام کرده که 23 استان و 43 شهر در حال حاضر پیش بینی میشه که اجالتا در 6 ماهه اول سال درگیر این بحران خواهند بود به شدت و در واقع راه فراری از این بحران سخت نخواهند داشت. یعنی احتمال اینکه آبجیره بندی هم بشه در این شهرها یا در این قسمت‌ها هست. بله دقیقاً. البته الان هنوز صحبت‌ها ضد و نقیضه، مثل همیشه که مسئولین جمهوری اسلامی این کارو میکنن. اما گزارش‌های رسمی میگه که در سال آبی کنونی، یعنی سالی که از مهر شروع میشه و تا اسفند ادامه داره که بهش میگن سال آبی. بله. در این سال آبی مخازن ورودیشون 31% کمتر شده، آب ورودی به مخازن نسبت به سال قبل. نسبت به سال قبل دقیقاً. اما از طرف دیگه 57% آبی که پشت دریاچه این سدها هست هم کمتر شده و در مصرفش بیشتر بوده دیگه. بله در واقع نسبت به سال گذشته 57% آب ورودی، 31% آب ورودی کمتر شده، 57% مخازن سدها کوچیک‌تر شده و این خب باعث شده که الان کشور با یه بحران جدی روبرو هستش. و مثلا سد کرج دیدم دیروز تو خبر که داده بود 8% فقط آب داره، یعنی عملا دیگه خشکه دیگه. بله. 8%. یا دریاچه سد پشت دریاچه زاینده رود اعلام کردن که فقط 12% آب توش هست. میگم دیگه عملا خشکه دیگه، بالای 90%، نزدیک 90% یا بالای 90%ش
خشک هست. بله. حالا در حالی که ما در این شرایط هستیم، مسئولین طبق معمول حرفاشون ضد و نقیضه. یه عده میگن که جیره بندی میشه، یه عده آماری میدن که میگن نه اصلا همچین اتفاقی نمیفته. مدیر عامل شرکت آب و فاضلاب اعلام کرده که نه ما اصلا تصمیم نداریم که آب رو جیره بندی بکنیم، به ویژه در پایتخت، و فقط مردم سعی بکنن که آب مصرفیشون رو 20% کمتر استفاده بکنن. معاون بهره برداری توسعه آب اما گفته که نه، آب هم احتمالاً جیره بندی میتونه بشه اگر نزولات آسمانی بر همین منوال باشه، چون نزولات آسمانی کم بوده و ما نمیتونیم کاری بکنیم. اینم رفت تو همون داستان 2 درجه کمتر خونتون رو گرم کنین و 2 تا لیوان کمتر آب بخورین و 2 تا نفس کمتر بکشین و آخرش هم هیچ. دقیقاً. و حالا در این دوستان میگن 2 جمله کمتر هم بگو. ولی نماینده مردم کرمان اما در این بین در مردم گرگان در مجلس اعلام کرده که این کم آبی الان دیگه به حالت یک فاجعه ملی در اومده و از اونجایی که خودشون در کمیسیون کشاورزی هم هستن گفته که بی برقی و بی گازی که پمپ در واقع چاه‌ها رو از کار انداخته، حالا این بی آبی هم بهش اضافه شده و این میشه یک فاجعه بزرگ در زمینه کشاورزی. اما اینکه آیا میشه با این فاجعه جوری برخورد کرد که انقدر تنش برای مردم ایجاد نکنه؟ این توان مدیریتش رو داره؟ بله، یا اصلا راهی برای مدیریتش وجود داره؟ حالا علاوه بر اینکه جمهوری اسلامی اصلا این توان رو داره یا نه، آیا راهی وجود داره؟ من برای اینکه در این رابطه بتونیم بیشتر بدونیم از آقای امیر آقا کوچک، کارشناس و پژوهشگر حوزه آب دعوت کردم که امشب همراه ما باشن. درود بر شما. خوب هستین شما؟ خیلی ممنون، متشکرم که امشب همراه ما بودید. آیا برای گذر کوتاه مدت، حالا حداقل برای این 6 ماهه‌ای که مسئولان جمهوری اسلامی میگن که ما با بحران آب مواجه هستیم، راهکاری وجود داره؟ در کوتاه مدت مهمترین عامل مدیریت مصرف است. ما با خشکسالی غریبه نیستیم و کشورهای دیگه هم همینطور. اینکه یک سال 30% آب ورودی کم بشه ما قبلا هم تجربهش رو داشتیم و کشورهای دیگه هم همینطور، و معمولا مهمترین عامل در این مدیریت کوتاه مدت اینه که مصرف رو طوری برنامه‌ریزی کنن روش و مصرف رو کاهش بدن که کمترین خسارت به کل اقتصاد و به مردم بخوره. و البته باید حداقل‌ها حتما فراهم بشه. به عنوان مثال استرالیا وقتی با خشکسالی بزرگش که بهش میگن خشکسالی هزاره درگیر بود، اینا تونستن ظرف مدت کوتاهی با تبلیغات بسیار گسترده و البته خیلی موثر مصرف آبشون رو 50% کم کنن و جلوی جیره‌بندی آب رو بگیرن. و البته مردم به آب برای آشامیدن داشتن. یه مقدار صنایع کشاورزی بهش ضربه وارد شد، ولی در مجموع تونستن با اون کاهش مصرف خشکسالی رو به طرز قابل توجهی مدیریت بکنن. ما هم چاره جزی نداریم. البته متاسفانه در سیستمی که ما در گذشته دیدیم یک کاری که انجام میشه در کوتاه مدت حفر چاه‌های زیاد و عمیق هست برای اینکه میزان آب موجود رو افزایش بدن، که ترجیحاً ما باید این کار رو انجام ندیم برای اینکه این چاه‌ها وقتی حفر شد برای مدت کوتاه مدت نیست و در آینده باز هم برای اونها منابع مصرف پیدا میشه و ناترازی ها در آینده بیشتر خواهد شد. ما ناترازی در زمینه آب هم داریم، همونطور که در برق و بقیه زمین ها. واژه تخصصی که براش استفاده میکنیم ورشکستگی آبی است. از نظر آبی ما در خیلی از مناطق از جمله در تهران در ورشکستگی آبی هستیم. درسته. خب فقط اونجوری که در اخبار منتشر شده 3% آب ذخیره رو برای آب شرب شهری استفاده میکنن، بین 3 تا 8% البته اعلام شده بود، و بین 80 تا 90% آب کشاورزی هست. خب الان این تغییر الگو باید تو کدوم قسمت صورت بگیره و آیا الگوی مصرف رو در کشاورزی میشه تغییر داد؟ در همه زمینه‌ها باید انجام بشه. اینو باید در نظر بگیریم که ما اگر آب کشاورزی رو مثلا در عراق صرفه جویی کنیم، لزوما اون آب برای تهران آب نمیشه. هر آبی در هر منطقه‌ای برای خودش
مهم هست و ما نمیتونیم بگیم که خب چون 90% کشاورزی هست به قسمت آب شهری ما کاری نداشته باشیم. ما در سیستم‌های آبرسانیمون درصد قابل توجهی هدر روی داریم، پرت آب داریم اصطلاحاً، که در بعضی گزارش گفتن 30%. خب این عدد بسیار قابل توجهیه وقتی ما از میزان آب شهریمون داره آب فرار میکنه و به خاطر اینکه لوله ها قدیمی هست و بهشون رسیدگی نمیشه و سالهاست روش سرمایه گذاری نشده. همه چی مهمه، هم مسائل شهری هم آب کشاورزی. قطعا در زمینه کشاورزی بیشتر میشه صرفه‌جویی انجام داد، امکانات بیشتر هست برای اینکه توسعه داده بشه تکنولوژی در واقع آبرسانی رو که میزان مصرف یا الگوی کشت رو آدم بهتر بکنه. همه اینا هست، ولی قسمت شهری هم قطعا باید مدیریت مصرف اعمال بشه. سپاس از شما آقای امیر آقا کوچک که امشب همراه ما بودید. بله، دیگه بس قطعی آب رو هم باید انتظار بکشیم. بله. دیگه دو تا لیوان کمتر فعلا همون 2 نفس کمتر بکش و 2 درجه کمتر. بله، دیگه هم کن تا جمهوری اسلامی بتونه ادامه بده. ادامه بده. مدیریت که نمیتونه بکنه، بتونه خودش حیات خودشان ادامه بده. خیلی سپاسگزاریم از شما که تا این لحظه با میز خبر همراه بودید. ما از حضور شما مرخص میشیم، اما دوستان ما در سوی دیگر استودیو با شما همراه خواهند بود. دیگه بیش از یه هفته است که از مذاکره دونالد ترامپ و زلنسکی گذشته، اما مذاکره رو خوب اومد. دعوا و کتککاری بود بیشتر تا گفتگوی جنجالی، اما هنوز من بازم اسمشو میذارم دعوا. مشاجره، دعوا، دقیقاً نه به کلیتش گفتم، ولی همون بخش مشاجرهش و این بحث ها راجع به این که چرا زلنسکی پروتکل ها رو رعایت نکرده و به جای کت شلوار لباس نظامی تقریبا میشه نظامی که حالا ولی کلا لباسایی میپوشه که یا رنگشون تیره هستن یا سبز ارتشی هستن که نمایانگر و یادآور لباس سربازانی باشن که دارن توی جنگ زحمت میکشن. و خب الان اتفاقی که افتاد همونطور که فکر میکنم خب خیلی دیدن، همون اول که وارد شد هم موقع ترامپ بهش گفت که امروز چقدر رسمی مثلا لباس پوشیدی، تیکه رو بهش انداخت. بعدش هم که رفتن نشستن با هم دیگه داشتن صحبت میکردن، یک شخصی، یک کسی که روزنامه نگار بود، یک خبرنگار اونجا شروع کرد با یه لحن خیلی تندی بهش گفت که آره تو داری بی احترامی میکنی به این دفتری که الان توش هستی و تو باید چرا کچلوار نپوشیدی. که اونجا هم زلنسکی میگه که من موقعی کچلوار رو میپوشم که جنگ تموم شده باشه. و خب حالا این بحث کلا لباس پوشیدن ایشون بحث جدیدی نیست. میگم از روزی که جنگ اوکراین و روسیه شروع شده، زلنسکی به خاطر همبستگی با سربازهایی که دارن میجنگن لباسای این شکلی داره میپوشه و از یک برندی به اسم چی اسمش بود؟ امتک فکر میکنم استفاده میکنه که خب تجهیزات و لباسهای جنگی تولید میکنه و چند ساله که به خاطر خب از موقعی هم که جنگ توی اوکراین شروع شده و زلنسکی گفته که خب من از این برند دیگه استفاده میکنم، این برند به نماد مقاومت در اوکراین تبدیل شده. اما کلا اتفاقا برای خیلی هم حالا سوال پیش اومده بود که اون نمادی که اینجا روی این لباس هست، همه فکر کردن حالا شاید اون لوگوی برند باشه، ولی اون نماد ملی خود اوکراینه. ولی کلا من فکر میکنم یک مقدار بی‌انصافی این قضیه که بگیم چرا زلنسکی این کارو کرده و کار جدید و کار عجیب غریبی انجام نداده. توی تاریخ هم ما زیاد داشتیم رهبران جهان واسه این که یک پیام خاصی رو بخوان منتقل بکنن اومدن در حالا یه سری دیدارهای رسمیشون لباس غیر رسمی پوشیدن. مثلا چرچیل توی جنگ جهانی دوم وقتی که با آیزنهاور میخواسته دیدار داشته باشه یک لباس یکسره میپوشه که این لباس مثلا مال موقعی که حملات هوایی انجام میشده و خب این یک پیامی رو برای خودش به دنبال داشته. یا مثلا ماهاتما گاندی وقتی که داشته با مکدونالدز
نخست وزیر بریتانیا میخواسته که دیدار بکنه، خب اون لباس سنتی خودش رو میپوشه که نمایانگر مردمی هستش که این گاندی داره نمایندگیشون میکنه. یا نمونه دیگه که داریم نلسون ماندلا هستش که اونم وقتی که با جورج بوش میخواست که دیدار داشته باشه یک تیشرت سنتی مردم خودش رو میپوشه که دوباره باز هم نمایانگر و نماد مردمی باشه که داره نمایندگیشون میکنه. در مورد البته طالبان هم وقتی رفتن به کاخ سفید در سال قبل از 2020 برای اون توافق صلحی که زمانی که هنوز جمهوریت در افغانستان وجود داشت، لباسای جنگیشون رو پوشن. یه چیزی بچه‌ها من بگم، جنگ فرق میکنه. امید میگن لباس دیگه ای ندارن. چرا؟ دستاری که میبندن دستار جنگی میتونه باشه، مال طایفه‌شون میتونه باشه، یا مال روزمرگیشون میتونه باشه که اون موقع جنگیش بشه. یه چیزی من به شما بگم بچه‌ها، من وقتی که داشتم زلنسکی رو نگاه میکردم، حالا کاری نداریم به اون مشاجره، اون پرسشی که از او شد که آیا کت شلوار داری یا نداری درست بود، بس شده. حالا یه چیزی هم همین وسط بگم که کلا میگه من لباس کم دارم ولی کلا توی کمدم یه دست لباس کت شلوار دارم که اونم گذاشتم به عنوان نماد تموم شدن جنگ و موقعی میپوشمش که جنگ تموم شده باشه. البته حالا اینقدر گیر دادن بهش. آره و یه دوگانگی هم وجود داره که مثلا به اشاره کردن که چطور ایلان ماسک مثلا در دفتر دونالد ترامپ حضور داشته با لباس غیر رسمی بوده کاملا. اون بی احترامی نبود. الان این بدبخت. بچه یه چیزی من به شما بگم، وقتی اوکراین جنگ شد سال دومش من رفتم به اوکراین به عنوان خبرنگار و یک چیزی که بسیار من رو متعجب کرد این بودش که شما در خاک اروپا هستین، در یک کوچه‌ای مثل یکی از کوچه‌های امن لندن مثلا دارین راه میرین و یکو حمله هوایی میشه. یعنی به دنیای مدرن، به خونه تو انگار داره تجاوز. یعنی واقعا من یه لحظه گفتم، یعنی میدونی فکر کن تو آلمان داری راه میری، تو فنلاند داری راه میری، در فرانسه داری راه میری، این کشورهایی که نقطه امن بر تو دل ما حساب میشن که از ایران اومدیم ها. و تو نوجوانهایی رو جوانانی رو میدیدی، بالا 18 سال بودن، جوانانی رو میدیدی، مردانی رو میدیدی، زنانی رو میدیدی، دیدی که از خونه خودشون با لباس رسمی اومدن بیرون، همین لباسی که زلنسکی داره میشه توی کشور خودش. ببین اون رئیس جمهور ولادیمیر زلنسکی، رئیس جمهوری اوکراینه، نمایندگی میکنه از کشوری که آروم بود، داشت زندگیشو میکرد بهش و بعد مردمانی که ببین مردا از اوکراین اجازه خروج ندارن. ببین اصولاً که این استفاده از لباس برای اینکه تو بخوای یه پیام سیاسی باش بدی، یه پیام اجتماعی بهش بدی، یه چیزی که رایج بوده و من فکر میکنم این بحث واکنش های دونالد ترامپ نه فقط به نوع پوشش زلنسکی، اگر دقت کنی به نوع پوشش، نوع لهجه، حتی از لباس نخست وزیر بریتانیا کیر استارمر وقتی که ملاقات باش داشت، اولین چیزی که گفت چقدر لباس شیکی پوشیدین و تعریف کرد. من اصولا فکر می‌کنم که نه تعریف کرد اتفاقا به شدت، یعنی رابطه‌اش با بریتانیا خب خیلی متفاوته و یه حالت تحسینی هم حتی داره، حالا چه به خانواده پادشاهی بریتانیا چه به سیاستمدارانش، و فکر میکنم که بیشتر براش مثل هر چیز دیگه، یعنی بیشتر یه جور ابزاریه که ازش استفاده میکنه در بدبستانهای سیاسی یا در بدبستانهای اقتصادی، یعنی نه به این منظور که اونجا حالا بخواد مثلا واقعا همینجوری کنایه. من به نظرم این یک جور ابزاره در دستش اگه دقت کنی که از اون استفاده میکنه به هر حال توی بحثاش. و همیشه میگم عالم سیاست همینه دیگه، شما به اون پاسخ هوشمندانه‌ای که از طرف خود زلنسکی میادم ربط داره. ولی یه چیزی که اصلا نمیپذیرم، میخوام راجع به سیاستمداران مثلا زنی صحبت کنم که وقتی سفر میکنن به ایران یا دیدار دارن با مقامات جمهوری اسلامی، به اسم احترام به فرهنگ ایران حجاب بر سر میکنن و اصلا خیلی مثلا محترمانه و متواضعانه و دست. میخوام نظرتون رو راجع به اونا بدونم. تو بگو.
خب تا یه زمانی میشد بگی که اونا نمیدونستن که واقعا فرهنگ مردم ایران اینی نیست که توی حالا رسانه‌های خود ایران بازتاب میدن و فکر میکردن که واقعا دارن احترام میذارن به فرهنگ ایران که مثلا حالا یه روسری سرشون میکنن. اما بعد از مخصوصا خیزش مهسا امینی فکر میکنم این برای تمام سیاستمداران دنیا خیلی واضح مشخص شد که مردم ایران فرهنگشون این نیست و اگر شما در سفر بعدیتون به ایران این حجاب اجباری رو قبول بکنید اتفاقا دارید بی احترامی میکنید به مردم ایران. ببین. یا نباید بری یا اگه داری قبول میکنی یعنی که معلومه کدوم طرف رو داری میگیری. توی موقعیت بعدشون قرار داده. آره ببین امیدوارم که خودشون بفهمن و خبرنگارانی که میرن ایران و خبرنگارانی که در بیرون از ایران خبرنگارای خارجی رو سری سر میکنن میرن اینو اونو مصاحبه میکنن که این مورد هم وجود داشته در نیویورک. ببین فکر کن تو رفتی این اتفاق افتاده، رفتی به کشوری که اولین تظاهراتی که بعد از انقلاب 57 اتفاق افتاد تظاهرات زنان علیه حجاب بود. خب تظاهرات علیه یا روسری یا توسری بود و بعدش تو حجاب روسری چارقدت سرت میکنی، لبخند زنان میگه اگه سرم نکنن رام نمیدن. خانم نرو، یاد بگیر نری. یه بخشش از ناآگاهی از اون کشورهایی که اینا واقعا از پیشینه و تاریخ و فرهنگ حقیقی این کشورها و بیشتر درگیر یه جور پروپاگاندا شدن. یه بخشش هم میخوام یه حرف جنجالی بزنم، اینه که فکر میکنم که خیلی از این غربی‌ها ایرانو اونجوری که ما میبینیم نگاه نمیکنن. اصلا ایرانو شاید بگم کشور نه، خاورمیانه، یه جایی توی خاورمیانه نگاهشون اینه و فکر میکنم که ما ایرانی‌ها رو اتفاقاً خب میگن اینا همینطوری شایسته همینم میبینن، یعنی نهایت اون چیزی که برای ما ایرانی‌ها به عنوان نماد رفتار دموکراتیک و آزادی میبینن اتفاقاً مثلا اینه که نماینده ما در فردای ایران مثلا یه خانمی باشه که مثلا حجاب بر سر نداره و بر نمیتابن، اگر قرار بر نمیتابن و نتابیدن در قبل از فاجعه 57 ایرانی هایی که نماد دقیقاً ببین من اینم بهت بگم، فکر می‌کنم یک عبارت معذرت میخوام از همه بیننده هرس دارم میخورم، خیلی غلط میکنن. 2500 سال که بسا بیشتر، ما 2500 سال تاریخ نوشته داریم، 5000 سال تاریخ بودن. کجا بودن این خانم کاترین اشتون و اروپایی ها و بریتانیایی ها و آلمانی ها وقتی که مملکت ما، ملت ما، مردم ما در کنار هم زن و مرد زندگی میکردن و حرفی از حجاب نبود؟ بیخود میکنن، بیجا میکنن، عینک از بالا به پایین دیدنشون رو بردارن. من با یه خانومی اینجا ملاقات کردم که در قصر باکینگهام کار میکرد، با ملکه، از مسئولین تشریفات بود و هیچ وقت یادم نمیره، نه توی یه کنفرانسی بود که باش ملاقات کردم و هیچ وقت یادم نمیره علی این موضوعی که بهش گفتم راجع به خانواده سلطنتی ایران صحبت کردم و واکنشش اصلا باید میدیدی، نه اصلا نمیخواست بپذیره که یعنی اصلا بازگشته به اون چیزی که پیش از 57 بود. اما میدونم زمان کوتاهه، حمایت کنیمت امروز. بله امروز تو بخش حمایت کنیممون خوبه که از یه خانمی حمایت کنیم به اسم مارال که بله از شیراز هستن و ایشون 27 ساله که بافتنی میکنن و خب اگه پیجشون رو بله همینطوری که داریم میبینیم انواع اقسام بافتنی های مختلفی رو انجام میدن، از لباس بچه گرفته عروسک میبافن، نمیدونم رومیزی، هر چیزی که بخواین. به اصطلاح خودشون اینطوری میگن که هر چیزی که با دست بشه بافت رو من میتونم برای شما ببافم و ایشون خب همونطور که گفتم نزدیک 24 سال هستش که دارن میبافن، خودشون یاد گرفتن. اول شروع کرده مثلا لیف بافتن یاد گرفته، بعدش عروسک بافی و به خاطر اینکه خودش یاد گرفته که همه این کار رو انجام بده، بافتنیاش واسه خودش خیلی ارزشمندن و خیلی به کار خودش افتخار میکنه و حقم داره به نظر من.
و میخوام بگم که ایشون اگه عزیزانی که دارن میبینن دوست دارن که چیزی بهشون سفارش بدن میتونن به پیجشون برن و همونطور که گفتم هر چیزی که بخوان رو این خانم براشون میبافه و به تمام ایران میتونن ارسال بکنن. دم شما گرم. آره چقدر تنوع داشت کارشون. مرسی از شما بینندگانی که امروز همراه ما بودن. من علی و آرزو از شما خداحافظی میکنیم، اما امید و علی حمید در اون سوی استودیو همچنان در انتظار شما هستن. بریم روح احضار کنیم تینا. روح احضار کنی چرا؟ رفقا خوشحالیم همچنان در کنارتون هستیم. خیلی سپاسگزارم از بچه‌ها که برامون راجع به پرزیدنت نیکسون داشتن صحبت می‌کردن. شما یه مطلبی گویا بله من یه چیزی چون علی جان راجع به واترگیت و اینها که بله گفتن راجع به واترگیت، نیکسون به هیچ وجه اطلاع نداشت از واترگیت، نمیدونست چه خبره. نه خودش ضعف دیگه علی آقا، ندونی دورت چه خبره ها. نه خیر، ببین نیکسون خیلی مدیر بسیار قدرتمندی بود و رئیس جمهور خیلی قدرتمندی بود و یکی از اعضایی که توی در واقع کاخ سفید با نیکسون کار میکرده برای شیرین کاری و چه میدونم خودش شیرین بازی در آوردن، خودش رو چیز کنه، آره کنه تو دل نیکسون، به 2-3 نفر دیگر رو در واقع میفرسته اون کارو میکنن و نیکسون اصلا در جریانش نبود. و بعد حتی در استیضاح نیکسون هم که مطرح شد این بود که چرا نیکسون برخورد نکرد باهاشون. نیکسون از اونها در واقع فقط کاری که کرد اینه که حمایت کرد از اون افرادی که این کارو کرده بودن به عنوان کسی که در واقع رهبرشون بود و رئیس جمهورشون بود. بله و اینی که علی آقا حالا شما میگی یه مدیر خیلی قوی و کاربلد و کارکشته ندونه دور و برش دارن چیکار میکنن، ضعف دیگه. آخه مگه میشه همه چیز رو بدونه؟ ماجرا اینه که اون آدمه نباید این کار میکرد. ایام اتفاقا نیکسون انتخابات رو با یه اکثریتی برد که هیچ وقت اتفاق نیفتاده. خیلی محبوبیتش خیلی زیاد بود و لزومی نداشت که اون آدم‌ها اون کار رو برن انجام بدن و ضربه‌ای که به نیکسون زدن و خب بعدش باعث شد که نیکسون کنار بره دیگه و اون کارش از دست داد و برای ما هم که به عنوان ایرانی‌ها خیلی بد شد. اگه نیکسون مونده بود اون اتفاقات و اون سیاست‌های در واقع بعد دولت کارتر که بعدش میاد سر کار احتمالاً اتفاق نمیافتاد. شاه و ایران یه دوست خیلی خوب از دست داد سر اون اتفاق. یعنی نیکسون اگر می بود شاید یه اتفاق دیگه‌ای برای قطعاً نیکسون اگه می بود اجازه نمیداد که در واقع اون اتفاقا بیفته. نیکسون خیلی دوست خیلی خوب ایران و پادشاه بود. من حالا توصیه میکنم دوستان برن قسمت 5 ایران دهه 50 رو ببینن که درباره شاه و نیکسون، به این ماجرای واترگیت هم اشاره میشه. ببینید به چقدر هم عالی. رفقا ما همچنان با شما هستیم با سوژه‌ای که می‌خواستیم صحبت بکنیم دربارش و اون اینه که مشاهدات شما از نظارت حکومتی در ماه رمضان چیست و آیا این جزاها، این جریمه ها، این تعدیب مزاحمت ها بله علی آقا، این مزاحمت ها رو برمیتابید؟ واقعا انسانی میدونید، منصفانه میدونید، یا اینکه نه چه کاری، هر کی باید سرش کار خودش باشه؟ در همین راستا 57 ها فقط مزاحمن، بیرون مزاحمین دارن، داخل مزاحمن. آره بله کاملا منطقی میگید شما. من یک جدولی رو رفقا آماده کردم که با هم دیگه ببینیم یک مقایسه در رابطه با کشورهای اسلامی که چقدر به حقوق بشر اهمیت میدن و چقدر براشون مهم هستش. این رو اگه بچه‌ها روی تصویر برای ما بیارن من از روش براتون میخوام جدول مقایسه میان کشورهای مسلمان با گرایش‌های گوناگون از نظر مبنای قوانین و میزان توجه به حقوق انسانی. نمیارید بچه‌ها؟ نه؟ میارید؟ خب بسیار عالی. خیلی حالا میذاریم برای دفعات بعدی گویا. اما به هر روی میگه کشوری که اسلامی هست و فقه محور هستش مثل ایران، عربستان و افغانستان، مبانی قوانین فقه اسلامی است، اولویت قانونگذاری احکام شرعی و دستورات دینی است، مجازات بر اساس حدود شرعی، قصاص و شلاق انجام میشه، میزان توجه به حقوق بشر پایین، مشروط به شریعت، یعنی انسانیت و حقوق انسانی در حکمایی که میخواد، در احکامی که میخوان بدن هیچ جایگاهی نداره، فقط شریعت.
کشورهای دیگه هستن اسلامی معتدل هستن و ترکیبی، مانند مالزی، اندونزی و مراکش، که مبنای قوانینشون ترکیب فقه و قوانین مدنی برگرفته از غرب هستش. اولویت من میگم بابا بچه فقط زیرنویس و بچه اگه برداریم عالی میشه. سپاسگزارم. اولویت قانونگذاریشون مصلحت عمومی با رعایت اصول شرعی است. مجازات بر اساس ترکیبی از تعزیرات عرفی و شرعیه. میزان توجه به حقوق بشر متوسط در حد همزیستی با فقه. سکولار با اکثریت مسلمان، کشورهایی مثل ترکیه، جمهوری آذربایجان، که البته جمهوری آذربایجان میشه بحث کرد، دیکتاتوری هستش که حالا بهش میپردازیم. مبانی قوانین عرفی و مدنی برگرفته از غرب. بچه یه بار دیگه این تاثیراتون رو نمایش کردش دستتون درد نکنه. قوانین عرفی و مدنی برگرفته از غرب، اولویت قانونگذاری حقوق بشر و قوانین بین‌المللی، مجازات بر اساس قوانین عرفی مثل اروپا، میزان توجه به حقوق بشر بالا، نزدیک به معیارهای جهانی. درباره البته جمهوری باکو این خیلی صدق نمیکنه. این که میگی حقوق بهش بشر، نگید جمهوری آذربایجان. حالا تو هر چی میتونی بهش بگی دیگه. من چرا یک کشوری در سازمان ملل با یه پرچم رسمی رجیستر شده. شما هر چی دلت بخاطر بهش بگی. آره ولی نه، ماجرا اینه سر بی‌عرضگی جمهوری اسلامی این اسم رو اینا دزدیدن. ماجرا این که آذربایجان اون بخشیه که الان توی ایرانه. آذربایجان دیگه ای وجود نداشته. اونجا باکو و بادکوبه. من با شما کاملا هم عقیده هم نظرم، ولی چیزی که الان به رسمیت میشناسن با شوربختی ایران رو به اسم جمهوری اسلامی میشناسن، رسمی با اون پرچم الله که رجیستر شده. به قول شما جمهوری باکو رو هم جمهوری آذربایجان میشناسن. آره دیگه، حالا کار نداره، ولی من بهش میگم جمهوری باکو مثل خیلی ایرانی‌ها. پس شما هر چیزی بخاطری بهش میگی؟ چون همینه اسمش. نه دیگه نه اسم اون منطقه اصلا هیچ وقت اسمش آذربایجان نبوده. آذربایجان اون اصلا تو مبانی تاریخیش بخوای حساب کنی که اصلا جزء کشور ما بوده، اصلا کشور نبوده. خب نه کاری ندارم، حتی کشور اصلا من میگم مستقل 200 سال پیش 100 سال پیش جدا شد رفت، ولی اون منطقه اسمش آذربایجان نبوده. اون اسمش آران و بادکوبه و اینا و آران و شروان و اینا اسمای تاریخیشه. بله. و اینها جمهوری اسلامی سر دیلی که با پدر این علیف رفسنجانی و اینا کردند این اسمو دادن. شما ببین مقدونیه جنوبی و شمالی، این مقدونی میخواست اسم کشور رو انتخاب کنه، یونانی‌ها قبول نکردن که فقط مقدونیه باشه و اسمشو در واقع مقدونیه شمالی گذاشتن، چون این اسامی خیلی مهمه توی منافع ملی. الان همین آقا و همین کشور که تو بهش میگی ادعا میکنه تو کتب درسیش ادعاهای کذب میکنه. اینا رو همه رو من آگاه خب برای همین اون تاکید من روی این که عرف هست و رجیستر شده و جهان میشناسه جمهوری آذربایجان با پرچم مشخص. باش ببین فردا ممکنه همین توی رجیستر بشه تو سازمان ملل، به خلیج فارس هم بگن گلف خلیج. خب بله بی‌عرضه باشیم همین میشه. خب دیگه، ولی خب برای ما خلیج فارس حالا همین. برای ما که بله 100% اینجوریه، ولی اگر ما دیر به جنبی مسائل ملی میهنی برای مهم نباشه، بی‌عرضه بازی در بیاریم، اون اتفاق هم میفته. بله. الان شما سرچ بکنید نمیاد جمهوری باکو، میاد جمهوری آذربایجان. آره و همه دنیا به این نام میشناسنش. اوکی. بشناسن. بریم ساری با نوید افکاری صحبت کنیم. نوید جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. آقا درود. بروی ماهت نوید جان. خوبی؟ درود. نه آقا شما داری با علی آقا کم کل میکنی. ما آره دیگه نمیتونیم بشینیم علی آقا اینجا با ما در تضاد باشه، ما مجبوریم بعضی موقع چیزایی بگیم. امید جان خواهش میکنم عصبی نشو. برای چی عصبی بشه؟ آقای علی آقا جانم، دست درد نکنه بابت تمام مستندایی که برای ما پخش کردی. مخلصیم. و پخش میکنی. مخلص. آقای بزرگواری. یکی دیگه این که امید جان فدای تو بشم من. ما دوره محمد رضا شاه روش شاد شاهنشاه آریامه حقوق بشر داشتیم. بله. اجازه خواهش فقط حرف نزن، بذار حرفم تمام بشه، بعدن هر سوال داری ازم بکن. فدای تو بشم. ببین ما دوره محمد رضا شاه خب حقوق بشر داشتیم. شاهنشاه آریامه چیزی شما تو این ای فدای تو بشم بی خیال، بذار من حرفم تمام بشه، هر کار می‌کنی بکن. تا وقتی بگی محمد رضا شاه که من نمیذارم حرف تو ادامه بدی که با بی احترامی که نمیتونیم بریم جلو. آقا شاه شاهان. آها الان شد، برو بریم. ببین دوره شاه شاهان اومدن همین کمونیستای فاشیست اومدن گفتن آقا بیایم از یه طریقی این شاه شاهان ما رو خب رو به پیشرفت بود
پدرش که روحش شاد، رضا شاه، بچه 5 ساله میگه روحش شاد، که 500 سال ایرانو به جلو برد، تعارف هم نداریم از دوران قاجار. خب اینا اومدن گفتن آقا محمد رضا شاه داره میره به قرن 21 و چه میدونم قرن 21 هم داره رد میکنه. تا دهه 70 قرار بود این اتفاق بیفته. اما میخوام بهت بگم که متاسفانه اون زمان حقوق بشری وجود داشت، اما الان که 45 سال گذشته از سال 57 به بعد، شما اصلا تا به حال دیدین چیزی به نام حقوق بشر وجود داشته باشه؟ 1 2 عرضم حضور شما که صحبت از عیده. امروز من خیلی وقت بازار نمیرم. امروز رفتم بازار، واقعا اصلا چیزی به نام عید ندیدم، واقعا ندیدم. امید جان، مازندران هستید شما؟ معلوم نیست. بله قربان. نه من از ساکن مازندرانم. بله. کدوم شهر؟ بله اگه میتونید. ببخشید من یه چوپانم، از سالی زنگ میزنم. به مخلص. بله من یه چوپان هستم، از سالی زنگ میزنم. پریشب هم زنگ زدم چون استرس داشتم، نتونستم قشنگ صحبت کنم. درست. ما در خدمتیم، میشنویم گفتنیاتون رو. نوید عزیزم، فدای تو بشم، فدای همه شما. مخلص. نمیدونم تینا خانوم، همه حالا اصلا صحبت اسم بردن نداره. عرضم بزرگ شما که مردم 90% مردم چیزی به نام مرمزون خب اصلا صحبتش نیست، هیچی. اصلا 90% مردم اصلا روزه نمیگیرن. 2 اینکه خدمت شما شود که نجات ایران، خب خدمت شما شود که امید جان، مردم ما دو تا راه وجود داره برای گذر از این فاشیستا، مثل کارتر فاشیست. 2 تا راه، یکی اینه که یک ماه خرید نکنن، 1 ماه اصلا بازار نرن، 1 ماه آقا، 1 ماه فقط نون بخورن با چایی، نمیمیرن آقا، به خدا نمیمیرن. 2 تنها چیزی که مردم ایران رو نجات میده، اگر اشتباه نکنم بوسنی هزبوکوین بود، علی جان من شاید بهتر میدونه، شاید چیه اصلا بهتر میدونه. مخلصیم. نه با خواهش میکنم. فدات بشم. با 50 تا دانشجو کاری کردن که خب به پایتخت رسیدن، اگه اشتباه نکنم بوسنی هزبوکوین بود. 50 تا دانشجو کاری کردن، کل مردم رفتن پایتخت، رئیس جمهور اون کشور رو خب فراری دادن. تنها راه نجات مردم ما همه باید چشمشون به پایتخت باشه. در هیچ شهری، در هیچ شهرستانی نباید تجمع باشه. باید حالا چه میدونم یکی باید بلند شه، حالا نمیگم بلند شه، کی مستقیم برن پایتخت، مستقیم برن تهران، از همه جا بیایم تهران، مثل دوران مشروطگی برای فتح تهران. زدی رو خال همه. خب اگر یه جمعیت، چون من صداتو خوب ندارم امید جان. نه ما منتظریم شما صحبتتون به پایان برسه نظرمون رو بگیم. ببخشید، کل مردم ایران اگر جمع بشن با هم دست به دست هم بدن خب برن تهران. بله میگم قطع شد؟ نه ولی الان قطع شد، چون یه 3-4 دقیقه با هم صحبت کردیم، به نتیجه خاصی نرسیدیم. فقط پیشنهادتون رو دوستان شنیدن، قطعا اگر به فصلش به زمانش اقدام خواهند کرد. ماجرا اینه که الان دوره این که نه فتح تهران و اون دوره مشروطه و خوب نیست ولی ایدهشون ایده درستی، یعنی بحثشون اینه که اتفاق اصلی باید تو پایتخت ولی این نیست که دیگه بقیه شهرها ول کنه. اتفاقا این که پراکنده باشه، همه شهرها با هم بتونن حرکتی کنن، کمک میکنه که اون تغییر توی پایتخت هم رقم بخوره. بسیار عالی. بریم به آلمان با مهران صحبت بکنیم. مهران جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما امید عزیز و حمید دوست داشتنی.
میخواستم یه چیزی رو سریع بگم چون میدونم خطاتونم شلوغه. اول خواستم راجع به تناقضات دین اسلام صحبت کنم. دیدم دوستان همه صحبت‌ها رو کردن و یه پیشنهاد خواستم بدم. در فردای آینده که پادشاه ما به ایران برگشتن و ما حکومت شاهنشاهی و پادشاهی رو مبنای کارمون قرار دادیم و سکولاریسم، یک نظرسنجی میکنیم و یه دونه رفراندوم قرار میدیم و میگیم آقا مثل منی که تو آلمان زندگی میکنم، میگیم آقا کسی که دوست داره هر دینی رو برای خودش قبول کنه مالیات اون دینم بپردازه. اگر یک نفر دین اسلام رو قبول کرد شما هر چی خواستید به من بگید. من میدونم هیچ کسی که ادعای دین اسلام میکنه حاضر نیست یک ریال هم بابتش مالیات بده. اونجا همه دروغ‌ها در میاد و همه مسائل در میاد. درسته. من خواستم فقط اینم بگم چون من الان نزدیک 7 سال آلمان هستم. ما قبلا تو ایران حالا توی جای خیلی مهمم کار میکردم، حالا اسم نمیخوام بیارم، هیچ کس اونجا روزه نمیگرفت. همه اداشو در میآوردن. منی که روزه نمیگرفتم جلو همه اونها و میگفتم من میخوام برم بیرون یه چیز بخورم، منو سوژه میکردن، ولی بعد با من میومدن خیلی هاشون حالا میگفتن حالا ما امروز باهات میایم تا اونجا فلان اینا. میخوام بهتون بگم که 7 سال پیش هم کسی نمیگرفت. چرا اینو دارم میگم امید عزیز؟ علی حمید گفتش که خیلی وقت ما از این مسائل گذشتیم که با زبون اونها صحبت کنیم. واقعا این موضوع گذشته. این موضوع مال اصلاح طلب. آره مهران، ولی میدونی چیه؟ ما بخوایم نخوایم خوشمون بیاد و خوشمون نیاد، یک بخشی از هم میهنان ما درون ایران اعتقاد دارن و اعتقاداتشون رو دوست دارن. ما باید به گونه‌ای صحبت بکنیم که اونها هم نرنجن. میدونی وگرنه خیلی ساده است بشینی اینجا هر چی میخوای به همه کس بگی و بعدم بلند شدی اتفاقا کلی هم تشویق میشی، ولی بالاخره اونها هم شهروندان هستن، اونها هم میهنای ما هستن. حرف ما هم این نیست که اونا رو نادیده بگیریم. هستن ما میگیم اوکی احترام بذارید، ولی دیگه من اگه میرم یه آیه از قرآن پیدا میکنم میارم اصلا این کاره نیستم. برای احترام به اون بیننده است این کارو میکنم. آخه میدونید چه امید عزیز، اون بیننده و اون کسی که اعتقاد داره واقعا آدم با شخصیتی. آدم‌های با اعتقاد ما ایرانی‌های با اعتقاد بسیار آدم‌های باز و با شخصیتی هستند. نه بحث میکنن نه توهین میکنن و همه رو میپذیرن. اونایی که توهین میکنن، به خانم‌ها بی احترامی میکنن، به آقایون بی احترامی میکنن برای روزخواری و اینجور آدم‌ها، اونها اصلاً آدم‌های معتقدی نیستن. نه حکومتی ثابت کنن. بله، به واسطه دین یه قدرتی در دست دارن و میخوان ارز اندام بکنن و عقده‌هاشون رو باز بکنن و اصلا کاری به دین ندارن. من موافقم با شما تو این بحث. دقیقاً. بعد یه خواهش دیگه هم داشتم، من اینو بگم خداحافظی کنم. خواستم بگم که امید جان، شما که اینقدر بیان شیوایی داری و علی همدانی عزیز هم بیان شیوایی داره، من واقعا لذت میبرم. اصلا فارسی رو بهتر از شما دو تا عزیز یاد میگیرم وقتی برنامه شما رو نگاه میکنم. خیلی جدی میگم، خیلی از کلمات رو واقعا من از شما دو تا عزیز یاد میگیرم که چطور استفاده کنم، کاربردش رو. اون حالا لطف داری میخواید بریم که بچه پشت خط، من 3 دقیقه بیشتر ندارم تا پایان برنامه. اینو بگم تمام شد. میخوام بگم آقا تو خدا بازی گلوبالیستا رو نخورید. این اسمای جعلی کشورها که نمیدونم جمهوری آذربایجان درست کردن، حالا علی حمیدم گفت مقدونیه شمال درست، اینا بازی گلوبالیستاست. یا دیشبم علی همدانی عزیز گفتش نمیدونم هالیوود این شکلیشه. بابا هالیوود هم دست گلوبالیستاست، فیلم‌ها رو از سبک گلوبالیستا می‌سازن. تینا خانم هم گفتن که الان دیگه اون حال و هوا نداره. خواستم به شما دو تا عزیز بگم تو رو خدا بازی گلوبالیستا رو نخورید. ما هممون طرفدار پادشاهی هستیم و یه حرف داریم، اون که پاینده ایران تا ابد جاوید شاه. شب شما بخیر. شب شما آروم سپاه. من یه سرم کوپنهاگن بزنم با شما صحبت کنم. علی آقا بابک عزیزمون بهمون زنگ زد از دانمارک. بابک درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما و درود به همه هموطنان سرکشور اشغالیمون. من چند تا نکته بگم، سوال از شما دارم. خب دو دقیقه وقت داریم. در خدمتیم، بفرمایید. آره سریع میگم. اولا که ما باور داریم که مذهب و دین مسئله شخصیه. 100%. بعد انتخاب دین همه آزادیم، یک حق حقوق بشر هم هست. خب این حالا فرض کنیم در آینده‌ای که میخواد خوشبختانه رضا شاه خمینی بیاد ایران آزاد بشه، با این دستگاه مرجعیت که با آزادی و دموکراسی مشکل داره چه باید کرد؟ شما هم که آقای علی وحید هم که خودشون میدونن که تو مشروطه چی شد، اینا چی میخوان. تو این 45 سال به ما ثابت شد که اینا چی میخوان و چی نمیخوان. از کوه تا گهواره تو زندگی ما دخالت میکنن. مگه اینا عوض شدنی هن؟ با اینا باید کار کرد تو ایران آزاد، تو دموکراسی.
من فکر میکنم من دوست دارم این سوال رو من میدونم همه باید آزاد بشن تا انتخاب بدیم. تو ایران هم شیعه هستن، شیعه هم خواهند بود، ولی اینا میتونن خودش رو تطبیق بدن با چیز دموکراسی یا نه خیر. قانون برای همه است. این سوال همه من دوست دارم این سوال همه روش فکر کنن. مرسی. خیلی سپاسگزارم از شما. علی آقا شما خودت به این پرسش بخوای پاسخ بدی؟ خیلی مشخصه. خیلی از کشورهایی که تجربه ما رو داشتن، جامعه مذهبی و اینها هم داشتن، تازه جامعه ما الان دیگه واقعا اونقدر مذهبی نیست. من الان جامعه الان ایران دیگه مذهبی نمیبینم. البته که نمیبینم. و حتی در قیاس با همسایه هامون مثلا ترکیه از ما مذهبی تره به شدت. ولی یه حکومت سکولار، حالا اونجا لاییکه، در واقع غیر مذهبی سر کاره. حالا اردوغان هم ول کن، ولی خب اردوغان تو همین جامعه سکولار فرصت پیدا کرد بیاد بالا و خب به خاطر مذهبی بودن مردمشونه که اردوغان انتخاب میشه. و اما توی ایران یه حکومت دینیه. من مطمئنم یه حکومت دینی بره یک قانون سکولار دموکرات در واقع در ایران پابرجا بشه، همه مجبورن بهش تن بدن. اون مرجعی هم که قبول نمیکنه به هر حال جلوی کارشو میگیرن و قطعا اونا قبول میکنن. علی آقا شاید اینجوری باشه که بگیم آقا ما برای تبلیغات دینی و دینداری شما هیچ بودجه‌ای از دولت نمیدیم، میخوای هیئت بزنی از هزینه شخصی، میخوای تبلیغ بکنی هزینه شخصی، مثل فرانسه. آره نه اتفاقا بعضیشون خوب نیست، حتی روی خودشون هم بخوان حساب کنن. اوقاف و اینا به هر حال خیلی‌ها وقف میکنن، باور مذهبی دارن، ملکشون رو وقف میکنن، نمیدونم این اماکن دینی پول جمع میکنن از مردم، میتونن راحت هزینه‌های خودشون رو در بیارن. ولی جمهوری اسلامی قبلا هم این کار میکردن. جمهوری اسلامی این نکبت رو به بار آورد که همه چیز رو سیاسی کرد و دست بر همه جا برد. به نظر برابر با حکومت ملی در ایران ایرانیان شیعه هم میتونن مثل بقیه ایرانی‌ها زندگی. به خیلی ممنونم رفقا، زمان به پایان رسید. مرسی که زمان گراماتو در اختیار ما گذاشتید، ما رو تماشا کردید. دست همدیگه رو بگیرید و ول نکنید، چرا که ما جز هم کسی رو نداریم. تا درودی دیگر بدرود. شب بخیر، خسته نباشید.